Hey everyone, welcome to English. This is your teacher Rahalana Bizara. Thanks for joining me. Today we're going to start a very important lesson on the English tenses. We're going to focus on 12 tenses of English language, the structures, the usages, and the examples of these tenses. So let's dive into the lesson and get started. سلام دوستای عزیز، به انگلیس خوش آمدین. روحالله بیزاده هستم و امروز با یک درس بسیار مهم در خدمتتان هستم. دوستایی که همواره از من میپرسیدن که زمانها را چه زمان تدریس میکنین، امروز آغازش میکنیم. قرار است که 12 زمان انگلیسی را به شکل سریالی بیاموزیم. هر تنس یا زمان را در یک ویدیو براتان تشریح میکنم با کیس ها یا موارد استفاده آنها، ساختارهای آنها و اینکه چگونه جملات را بسازیم، مثال ها و همچنان بعض قوانین که مربوط به نگارش و همچنان تلفظ کلمات میشه در تنس ها. حتما روی موضوعات بحث خواهیم داشت. پس بیاین که درس امروز شروع بکنیم. Verb forms and tenses، اشکال فعل و زمانها. خب حالا شاید بپرسین که ارتباط فعل با زمان چیست؟ چرا باید اشکال فعل را بشناسیم؟ دوستای عزیز، ما زمان را بر اساس فعل تشخیص میدیم. یعنی در یک جمله ما زمان میفهمیم که یک عمل در حال حاضر یا در زمان گذشته یا در زمان آینده اتفاق افتاده که ما فعل را بشناسیم، اشکال فعل را بفهمیم. Every English verb has 5 forms which vary depending on whether the verb is regular or irregular. Regular verbs such as type and text. Irregular verbs are write, do and go. دوستای عزیز، هر فعل دارای 5 حالت هست، 5 شکل و این اشکال میتونن متفاوت باشن بر اساس این که آیا فعل با قاعده هست، یعنی آیا با این فعل ها ما دی اضافه میکنیم یا ایدی اضافه میکنیم که گذشته شوند. مثلا فعل های تایپ و تکست فعل های با قاعده است، در آخرشان دی اضافه میکنیم و ایدی که اینا گذشته شوند. تایپ، تایپ، تکست، تکستد. اما بعض فعل های دیگه هست که irregular، بی قاعده هستند، به این معنی که دی و ایدی در زمان گذشته نمیگیرن، شکلشان تغییر میکنه. مثلا write میشه wrote. پس بهتر است که شکل های فعل را اول بلد شویم. گفتیم هر فعل 5 حالت داره. Verb forms، اشکال فعل. قسمی که گفتیم هر فعل 5 حالت داره. Infinitive or bare form، شکل ساده فعل، یعنی هیچی نداره. مثلا type، text، write. Present form، شکل زمان حال ساده که با فعل ما اس اضافه میکنیم. البته سابجکت ها اگر مفرد باشه، مثلا he، she و it، با فعل باز اس اضافه میکنیم. types، texts، writes. شکل سوم را به نام شکل present participle یاد میکنن یا شکل آینجی فعل. مثلا typing، texting، writing. past form، شکل گذشته یا شکل ایدی که شما با فعل ایدی اضافه میکنین که گذشته شود اگر فعل با قاعده بود، مثلا typed، texted. و اگر بی قاعده بود شکلش تغییر میکنه، wrote، write، wrote. و پنجمین شکل past participle form برش میگن یا شکل گذشته مجهول که اینجا فعل های با قاعده در آخرشان ایدی میگیرن. دوست عزیز، امو ایدی هست، ای ان نه. ایدی مثلا typed یا texted. و در شکل سوم، در شکل گذشته، شما شکلی کلمه رو تغییر میتین که write، wrote، written. حالا اون en برای کلمه write که سومش میشه written صدق میکنه. پس حرف کوتاه دوستان عزیز 5 حالت داریم. حالت ساده یا base form، bare form، infinitive هم گفته میشه.
مثلا type, text, write, go, eat, sleep و غیره. شکل present یا زمان حال که با فعل s اضافه میکنین types, text, writes, goes, does و غیره. شکل ing typing, texting, writing, going, eating, sleeping و غیره. شکل گذشته که با فعل شما ed اضافه میکنین یا دی و یا شکل فعل تغییر میکنه اگر بی‌قاعده باشه، مثلا typed, texted, wrote, saw، شکل گذشته see, saw، شکل گذشته go, went و غیره که بعداً باز لیست فعل های بی‌قاعده را هم میخوانیم. خب به عنوان مثال 2 تا فعل را براتون من حیث فعل با قاعده و فعل بی قاعده مورد بررسی قرار میتم. work یعنی کار کردن، base form یا verb 1 برش میگن شکل اول فعل. worked past form یا شکل گذشته که verb 2 برش میگن. worked past participle form شکل گذشته مجهول که verb 3 برش میگن. working present participle form یا verb ing. works present form زمان حال ساده که با فعل s و es اضافه میکنیم. v یعنی verb s or es. فعل بی قاعده مثلا write نوشتن، v1 means verb 1 شکل اول فعل. wrote v2 means verb 2 شکل دوم فعل. written past participle form شکل سوم یا گذشته مجهول. writing present participle form یا verb ing. writes present form verb s or es شکل زمان حال ساده. حالا میم روی tense یا زمان. شما شکل فعل را شناختین. چرا باید فعل را بشناسین؟ چون که گفتیم ما زمان را از روی فعل شناسایی میکنیم و زمان را بر اساس فعل ما شکل میدیم. حالا زمان یا tense چیست؟ Tense can be defined as a verb form used to indicate the time of occurrence of an incident or the time at which an action takes place. دو سایزی tense را میتونیم تعریف بکنیم من حیث شکل از فعل که دلالت به زمان وقوع یک عمل میکنه. به عبارت دیگر یک عمل چه زمان اتفاق افتاده امیر براتون tense میگن زمان. اگر عمل در گذشته اتفاق افتاده پس صورت past میگن past tense زمان گذشته. اگر عمل هنوز اتفاق نفتاده و در آینده قرار است اتفاق بیفته پس صورت future tense میگن زمان آینده که باز هم تاکید میکنم ما زمان را به اساس شکل فعل شناسایی میکنیم. در یکی از تعاریف‌های دیگر میتونیم بگیم زمان شکل از فعل است که بیانگر است که یک عمل چه وقت اتفاق افتاده. Remember that in every tense we have the time of the action and the type of the action. باید داشته باشین دوستا که در هر زمان ما یکی وقوع عمل را داریم که چه وقت اتفاق افتاده و یکی نوع عمل را داریم که چه نوع عمل است. آیا عمل است که ناتکمیل هست، تکمیل شده، آیا زمان جاری هست، در حال جریان هست، یا عمل کامل هست که در گذشته یا در زمان حال تکمیل شده. پس time ما 3 زمان main یا اصلی داریم. We have 3 main tenses: present, past and future. زمان حال، گذشته و آینده. و هر کدام از این 3 زمان 4 تایپ داره، 4 نوع داره. یعنی 4 نوع اکشن عمل میتونه وجود داشته باشه. simple یعنی ساده، continuous جاری، perfect کامل، perfect continuous کامل جاری. حالا اگر بخوایم زمانها را در یک چارت تقسیم بندی بکنیم میتونیم بگیم 3 زمان اصلی past tense, present tense, future tense و 4 زمان فرعی عبارت از simple past tense زمان گذشته ساده، past continuous tense زمان گذشته جاری، past perfect tense زمان گذشته کامل، past perfect continuous tense زمان گذشته کامل جاری که اینا رو به نوبتش میخوانیم. در زمان حال simple present tense زمان حال ساده، present continuous tense زمان حال جاری، present perfect tense زمان حال کامل، present perfect continuous tense زمان حال کامل جاری.
دوستان عزیز زمانهای جاری را زمان استمراری هم میگن. و زمانهای آینده future tense simple future tense زمان آینده ساده future continuous زمان آینده جاری future perfect tense زمان آینده کامل future perfect continuous tense زمان آینده کامل جاری. حالا اینا 12 زمان هست که در انگلیسی وجود داره، هر کدامش بنابهش حتما میخوانیم. اگر یک جمع‌بندی بکنیم از این بحث، تنس یا زمان شکل از فعل هست که بیانگر وقوع یک عمل و بیانگر نوع وقوع یک عمل هست که آیا عمل جاری هست، کامل هست یا ساده. بیاین اولین زمان را شروع بکنیم. قسمی که گفتم در هر زمان ما یکی ساختارش هم میخوانیم که چگونه جملاتش بسازیم، یکی موارد استفاده یا کارکرد زمان را میخوانیم که چه وقت استفاده شود. Simple present tense اولین زمان انگلیسی هست، زمان حال ساده. ما 3 شکل در کل داریم: affirmative form، negative form، interrogative form. affirmative form دوستان عزیز شکل مثبت یا شکل ساده را میگن که پرسش نیست. در زمان حال ساده ما 2 استراکچر داریم. چرا 2 تا داریم؟ چون بعض سابجکت ها میتونه مفرد باشه، بعضیش جمع باشه. اگر سابجکت های ما سینگولر مفرد بود، پس ما از استراکچر اول که subject plus verb 1 plus s or es plus object استفاده میکنیم. subject چه هست؟ همون انجام دهنده عمل. میتونه اسم باشه، میتونه ضمیر باشه. احمد، محمود، میلاد، کابل. و میتونه ضمیر باشه، مثلا he, she, it, we, you, they. حالا چون مفرد هست، سابجکت های مثل he, she و it با فعلشان s و es میگیرند. مثلا the sun rises in the east. The sun rises in the east. The sun سابجکت هست، مفرد هست، یک آفتاب هست. پس با فعل ما باید s و es اضافه بکنیم. rise یعنی طلوع کردن. با فعل s اضافه شده rises. آفتاب طلوع میکنه. in the east شرق، از سمت شرق. Ali goes to school. علی به مکتب میره. علی سابجکت هست، یک نفر. به می خاطر با فعل ما باید es اضافه بکنیم. go تبدیل میشه به goes. Ali goes to school. علی به مکتب میره. To school object گفته میشه. We study Arabic. We study Arabic. ما عربی میخوانیم. دوستان عزیز we subject pronoun هست، یعنی فعلا ما ضمیر داریم. subject. study فعل هست، اما چرا s و es نداره؟ چون که subject جمع هست. we یعنی ما. پس از structure دوم استفاده شده. subject we. verb 1 study. object شم Arabic. ما عربی میخوانیم. پس این نکته رو متوجه باشین که تنها در شکل مثبت یا affirmative form بر سابجکت هایی که مفرد است، مثلا he, she, it، یا یک اسم مفرد مثلا علی یا the sun، با فعل ما s و es اضافه میکنیم. ای که چگونه s و es اضافه بکنیم بر اساس چه قانون، ایره بعداً باز میخوانیم. دومین حالت نگاتیو یا منفی هست. دوستان عزیز حالت منفی یعنی یک عمل انجام نشده، یک عمل اتفاق نیفتاده. شما باز هم در شکل مفرد اگر سابجکت هایتون مفرد بود، مثلا he, she, it، یا مثلا اسم مثل علی یا the sun، از does not استفاده میکنین بعد از شکل فعل که ساده باشه verb 1. حالا verb 1 یعنی چی؟ پیشتر خوانیم، یعنی شکل ساده فعل. plus object جمع object یا دریافت کننده عمل. object و complement شما میتونید در یک جمله داشته باشین. اما سابجکت هایی که جمع باشن مثلا we, you و they، برای اینها do not استفاده میشه با شکل ساده فعل verb 1. مثلا پیشتر گفتیم که آفتاب از شرق طلوع میکنه، پس حالا میگیم آفتاب از غرب طلوع نمیکنه. The sun does not rise in the west. دوستان عزیز متوجه باشین که چون the sun مفرد است does not استفاده شده و در شکل منفی ما دیگه s و es نداریم، تنها در شکل مثبت ما s و es اضافه میکنیم. Ali does not go to school.
Ali does not go to school. علی به مکتب نمیره. میبینین که با فعل go s و es اضافه نشده. پس در شکل منفی ما از does not و do not استفاده میکنیم جمع شکل ساده فعل. We do not study Arabic. ما عربی نمیخوانیم. چرا از do not استفاده شده؟ چون که subject یا فاعل ما جمع است. We یعنی ما. دوستای عزیز، پس برای سابجکت های he, she, it does. He does, she does, it does. منفیش he does not, she does not, it does not. اما با سابجکت های جمع we, you, they از do استفاده میکنیم. We do not, you do not, they do not. همچنان I چون فرد اول هست هرچند مفرد هست با ای سابجکت شکل ساده فعل استفاده میشه. I do not. سومین ساختار ای زمان شکل پرسشی یا سوالیه هست. Interrogative form یا question form شکل سوالیه. از does و do در آغاز جمله استفاده می کنیم. بعدش subject می داشته باشیم و شکل ساده فعل یا verb 1 یعنی his و es وجود نداره. s و es اضافه نمی کنیم در شکل سوالیه و منفی. تنها در شکل ساده در پازیتیو استفاده میشه. دو تا استراکچر داریم به خاطر که جمع مفرد میتونه باشه subject. اگر singular بود does plus subject plus verb 1 plus object. اگر جمع بود do plus subject plus verb 1 plus object. Does the sun rise in the west? Does the sun rise in the west? آیا آفتاب از غرب طلوع میکنه؟ Yes it does. No it doesn't. Does Ali go to school? آیا علی به مکتب میره؟ Yes he does. No he doesn't. Do we study Arabic? آیا ما عربی میخوانیم؟ Yes we do. No we don't. پس متوجه باشید که اینا سوالات بله و نخیر هست چون در ابتدایش auxiliary verb وجود داره. حالا روی ای که چگونه ای زمان استفاده بکنیم بحث میکنیم. How to use it. How to use simple present tense. چگونه زمان حال ساده استفاده کنیم. The present simple tense is used to talk about things that are always true. دوستای عزیز، یک کارکرد خیلی مهم زمان حال ساده است که در مورد چیزهایی که همیشه درست هستند، همیشه واقعیت هستند بحث میکنه. یعنی هیچگاه تغییر نمیخورن. واقعیت‌های کلی هستند. به طور مثال The sun rises in the east. آفتاب از شرق طلوع میکنه. هیچگاه از طرف غرب طلوع نمیکنه. پس یک چیز است که همیشه درست است. Trees produce oxygen. درختها اکسیژن تولید میکنن. یک واقعیت است. درختها هیچگاه نیتروژن تولید نمیکنن. اکسیژن تولید میکنن. The earth is round. زمین گرد هست، مدور هست. یک واقعیت هست. هیچگاه چارکنج نمیشه. محمد علی is American. محمد علی آمریکایی هست. محمد علی بوکسر، البته در انگلیسی باکسر تلفظ میشه، در فارسی بوکسر. پس هیچگاه از کدام کشور دیگه نمیشه چون یک واقعیت هست، همیشه درست هست. اگر این جملات ما تجزیه بکنیم The sun subject میشه، rises فعل میشه، in the east complement میشه. Trees subject میشه، produce فعل میشه چون trees جمع هست، درختان با produce اس اضافه نشده. oxygen هم object گفته میشه. The earth is round. The earth subject هست. Is فعل هست. Round هم complement هست. محمد علی is American. محمد علی subject هست. Is verb. American هم complement. دومین استفاده زمان حال ساده است که در مورد عادتها بحث میکنه و کارهایی که شما تکرار انجام میتین روزانه یا معمولاً. The simple present tense is used to talk about habits or routines and things that happen repeatedly. عادتها مثلا I wake up at 6 o'clock every morning. هر صبح ساعت 6 از خواب بیدار میشم. پس یک عادت هست، یک روتین هست. I clean the house on Sundays. روزای یکشنبه خانه را پاک میکنم. یک کار است که هر روزای یکشنبه من تکرار میکنم. I read the newspaper every day. اخبار هر روز میخوانم. این کار است که هر روز انجام میدم.
پس وقتی در مورد عادت‌هایتان صحبت میکنین یا کارهایی که همواره انجام میتین، تکرار، از زمان حال ساده استفاده کنین. دوستای عزیز، به خاطر که کارها را شما تکراری انجام میتین از یک سری قیدها هم استفاده کنین. قیدهای زمانی مثل sometimes بعض اوقات، always همیشه، usually معمولاً، often اکثراً، never هیچگاه، every day هر روز، every week هر هفته، every Saturday هر روز شنبه. پس میتونین از این قیدها هم استفاده کنین تا که تکرار عمل را بیان کنه. مثل مثال دوم که گفته هر روز یک شنبه خانه را پاک میکنم، به این معنی که عمل تکراری است، همواره اتفاق میفته روزهای یک شنبه. شما سوال what do you do every day را در کامنت جواب بدین. What do you do every day؟ شما هر روز چی میکنین؟ کارهای روزمره‌تان با استفاده از زمان حال ساده نوشته کنین. مثلا I wake up at 6 o'clock, I take a shower, I have my breakfast, I go to school, I study, I have my lunch, I come home, I sleep at 10 o'clock. حالا شبیه اینا میتونین شما جمله نوشته کنین. بحث بعدی spelling rules of adding s or es. قوانین اضافه کردن s و es است. ما گفتیم به خاطر سابجکت های مفرد باید با فعل s و es اضافه شود. پس قوانینش متوجه باشین. Rule number 1, most verbs take an s. اکثر فعل ها یک تا s اختیار میکنن، در آخرشون اضافه میشه. مثلا cook, cooks. I cook, she cooks. دوستای عزیز متوجه باشین که اضافه کردن s به معنای جمع کردنش نیست. فعل نمیتونه جمع شود. فقط شما s و es با فعل اضافه میکنین که شکل مفرد تبدیل شود. She cooks. او آشپزی میکنه. Look دیدن. مثلا we look اما he looks. Bake پختن. Bakes پختن. She bakes the cake. او کیک را پخته میکنه. پس اکثر فعل ها داخلشون تنها یک دانه اس میگیرن. Rule number 2, verbs ending in consonant plus y. Drop the y and add ies. دوستان عزیز، فعل هایی که آخرین صدایشان کانسوننت و وای باشه، یک حرف کانسوننت باشه و جمع y، شما y را حذف میکنین، به جایش ies اضافه میکنین. مثلا study را ببینین، دیش کانسوننت است، بعدش y آمده، y را حذف کردیم، ies. studies مثلا he studies English، او انگلیسی میخوانه. apply درخواست کردن، l کانسوننت است، بعدش y آمده، y حذف شده، ies اضافه شده. applies he applies for the job، او درخواستی میده به وظیفه. fly پرواز کردن، y را حذف میکنین، ies flies he flies to Canada next week، قرار است به کانادا هفته آینده سفر کنه. اما اگر یک فعل با یک حرف وول جمع y ختم شد، باز دیگه شما y را حذف نمی کنین، تنها s اضافه می کنین. مثلا play میبینین که a وول هست، بعدش y. plays he plays soccer. stay ماندن، stays. pray prays. آخرین بحث تلفظ هست. دوستان عزیز، s و es را چگونه تلفظ بکنیم؟ Pronunciation of s and es endings. There are 3 pronunciations for this suffix. برای پسوند s 3 تا تلفظ وجود داره. تلفظ اولش is. تلفظ دومش s. تلفظ سوم z. حالا چه قسم بفهمیم که s و es مثل z و z تلفظ میشن. S or es is pronounced as is at the end of verbs ending in sh, ch, x, ce, double s and ge letters. دوستان عزیز، اگر فعل ها آخرین حروفشان sh باشه، ch باشه، x، ce، double s و g، باز شما s را که اضافه میکنین با شکل is تلفظ بکنین، یعنی یک هجای بیشتر. مثلا wash washes، is washes
ایره دیگه غلط تلفظ نکنین. washes اشتباست. washes، watches، watches، fixes، dances، misses، changes. پس دوستایی که را میگن changes، watches، dance غلط هست. باید شما یک هجا بیشتر تلفظ بکنین. is، washes، misses، watches، changes، fixes، dances. قانون دوم، دوستای عزیز، اگر آخرین صدای یک کلمه بدون لرزه بود، باز اس و ایس به شکل س مثل سین تلفظ کنین. S or ES is pronounced as S at the end of verbs ending in a voiceless sound. Voiceless sound دوستا صدای بدون لرزه را میگن. Laugh، laughs. Cook، cooks. Peep، peeps. Want، wants. و اگر آخرین صدای یک فعل لرزه‌دار بود، مثلا move، لرزه داره، باز شما اس و ایس به شکل زی تلفظ بکنین. ز، ز. moves، amazes، mags، defends، says، flies، annoys، sends. ای بود قوانین تلفظ اس و ایس. How to write this tense. این زمان چگونه بنویسیم؟ چگونه میتونیم جملات چه بسازیم؟ دوستای عزیز، زمانهایی که جاری هست ما to be verb می داشته باشیم. چون زمان حال است پس to be verb های زمان حال استفاده می کنیم که عبارت از am، is و are. جمع فعل ing یعنی یک verb فعل داشته باشیم که عمل را بیان بکنه. action verbs مثلا walk، talk، swim، run، come، go. با این فعل ها ing اضافه کنیم. خب در شکل مثبت subject داریم، be یعنی to be verb داریم، بعدش ing یعنی verb ing، فعلی که شکل ing باشه. I am coming، ما در حال آمدن هستم، من دارم میایم. I'm coming. اگر بخوایم پرسشی بسازیم، سوالیه بسازیم، افعال بودن در آغاز جمله قرار میگیرن و بعدش با subject، بعدش verb ing. مثلا is he coming؟ آیا او داره میآید؟ Is he coming؟ در شکل منفی بعد از فعل be که عبارت از is mr هست یک کلمه not را اضافه میکنیم که معنی منفی بده. He is not playing. او در حال بازی نیست. یا شکل اختصاریش He isn't playing. او در حال بازی نیست. خب حالا پرسش است که چرا باید 3 تا فعل بودن استفاده شود در زمان حال؟ بعد دلیل از این که اگر سابجکت های ما مفرد بود، مثلا he، she و it، بر از اینا ما is را استفاده میکنیم. He is coming، she is coming، it is coming. اما اگر سابجکت ما جمع بود، are استفاده میشه. مثلا we are coming، you are coming، they are coming. اما اگر سابجکت ما I بود، شخص اول I، برش am استفاده میشه. I am. فعل ing را شما میتونین هر فعل را که بخواین میتونین استفاده کنین. مثلا اگر قرار باشه ما بگویم من در حال نوشتن هستم، باید بگویم I am writing. I am writing. شما در حال صحبت کردن هستین. You are talking. You are talking. او در حال شنیدن است. او داره میشنوه. He is listening. خب این بود ساختارهای جملات زمان حال ساده. How to make ing forms. حالا سوال است که چگونه شکل ing را بسازیم. We add ing with most verbs. با اکثر فعل ها ما ing اضافه میکنیم بدون کدام تغییره. مثلا open باز کردن، opening یعنی شکل جاریش دیگه در حال باز کردن. We are opening the door. ما داریم در را باز میکنیم. cook آشپزی کردن، cooking شکل جاریش میشه. She is cooking now. او داره آشپزی میکنه. But verbs ending in e, drop the e and add ing. اگر فعل ها به یک دانه ای ختم شوند، مثل drive، مثل bake، شما ای آخرشون حذف میکنین،
بعدش باز ING اضافه میکنین. drive driving. به طور مثال he is driving now. او داره رانندگی میکنه. bake baking پختن. my mom is baking cookies. مادرم داره کلچه پخته میکنه. پس شما فعل هایی که داخلشون یک دانه ای بود ایشان حذف کنین بعدش ING اضافه کنین. اما اگر دو دانه حرف ای بود دبل ای بود باز دیگه نیاز ندارین که حذف کنین. مثلا کلمه agree agreeing در حالت ING فقط شما ING اضافه میکنین. The next rule is words ending in IE. We change IE to I and then we add ING. قانون بعدیش اگر فعل ها به IE ختم شوند ما IE را حذف میکنیم به جایش Y اضافه میکنیم و بعد ING. به طور مثال lie دروغ گفتن lying شکل INGش میشه. She's lying to me. او داره به من دروغ میگه. die مردن IE به Y تبدیل میشه بعدش باز ING اضافه میشه dying. one vowel plus one consonant verbs. فعل هایی که یک کانسوننت و یک وول ساوند دارن شما کاری که میکنین امو کانسوننتش دبل میسازین دو چند. به اصطلاح دیگه این قانون CVC consonant vowel consonant. سی را دو چند میسازین یعنی کانسوننت حرفش امو حرفی که کانسوننت هست دو چند میشه بعدش باز شما ING اضافه میکنین. مثلا stop ببینین ST کانسوننت هست O vowel هست P هم کانسوننت هست و یک هجاست. P را دو چند میسازین duplicate میشه بعدش باز ING. stop stopping run running. خب این 4 قانون خیلی مهمه اضافه کردن ING بود. اما حالا چگونه ING را تلفظ بکنیم؟ دوستان عزیز ING در آخر کلمات دو نوع تلفظ داره و هر دو صدایش nasal consonant sounds هستند صداهایی که از دماغ افاده میشن. This suffix can be pronounced in modern English as either ing or n with either the nasal consonant or n. دوست عزیز شما میتونید را ing تلفظ بکنین با صدای گ در آخرش مثلا making و همچنان میتونین امو صدای گ یا جی را حذف بکنین حرف جی که هست و تلفظش مثل ان میشه making something making watching به این شکل. پس دو تا تلفظ داره که هر دو تلفظ از دماغ افاده میشه. Let's practice. بیاین تمرین بکنیم با هر دو صدا. اولین صدایش watching دومین تلفظ in watching cooking looking washing shining fixing. و حالا میایم روی ای که ای زمان چگونه استفاده میشه و چه زمان. The present continuous is used to talk about things that are happening now or around now. دوست عزیز زمان حال جاری استفاده میشه که در مورد چیزهای حرف بزنه که اما فعلا در حال اتفاق افتادن است. فعلا در حال جریان هست. مثلا I'm working just now. من فعلا دارم کار میکنم. شما هم فعلا دارین این فیلم میبینین امی ویدیو را. پس میتونم بگویم که you are watching this video now. You are watching this video now. شما دارین این ویدیو را تماشا میکنین. Around now یعنی چی؟ یعنی نزدیک به حال. یک عمل داره اتفاق میفته ولی عملا در موقع صحبت کردن نه. ممکن در پسا پرده. اگر ما به شما بگویم که من دارم یک کتاب جدید نوشته میکنم اما فعلا کتاب قلم یا لپتاپ نزد من نیست که تایپ بکنم نوشته کنم ولی این کار جریان داره در عقب صحنه. این را میگن around now. I'm reading an interesting book. من مشغول خواندن یک کتاب دلچسب هستم. این به این معنا که امی کار جریان داره فعلا ولی در موقع صحبت کردن که با شما هستم کتاب نزد من نیست. این کار فعلا انجام نمیتونم ولی در حال جریان است فعلا. مثال های بعدیش کارهایی که در حال جریان هست. اگر شما بیرون برین میتونین عمل های مختلف را ببینین. مثلا مثال The drivers are driving. راننده دارن رانندگی میکنن. The shoppers are shopping. خریدارا دارن خریداری میکنن. The sales people are selling.
فروشنده در حال فروش هستن and there are many other things و چیزای زیادی وجود داره که در حال اتفاق افتادن هست. دومین استفادهش دوستان عزیز متوجه باشین که زمان حال جاری را با فعل‌های حالتی، فعل‌هایی که اکثراً حالت را بیان میکنن استفاده نمیشه. مثلا hate, know, like, love, mean, need, prefer, seem, understand, want. با اینا ما شکل ING بیشتر استفاده نمی کنیم. مثلا این درست است که بگوین I love chocolate. من چاکلیت خوش دارم. اما این درست نیست که بگوین I'm loving chocolate. من در حال دوست داشتن چاکلیت هستم. These verbs are not action verbs. این فعلهای action عمل نیست. مثل قدم زدن، مثل خوردن، مثل دوش کردن. اینا فعلهای آلتی است. حالت را نشان میدن. استفاده سیومش دوستان عزیز The present continuous is used to talk about things that are changing. زمان حال جاری استفاده میشه در مورد عملهایی صحبت کنه که در حال تغییر هستن. Things that are changing. مثلا نرخ‌ها، افراد سنشان در حال تغییر است. آب و هوا وضعیتش در حال تغییر است. I'm getting old. دارم کلان میشم. یعنی این تکامل را بیان میکنه که در حال تغییر هستن. I'm getting old. Dollar is losing its value. دلار داره ارزش از دست میده. پس ارزش در حال تغییر است. Your English is getting better. انگلیسی داره خوبتر میشه. به این معنی که این در حال تغییر هست. Fuel prices are increasing rapidly. نرخ‌های تیل در حال افزایش است. بسیار سریع. پس چیزهایی که در مورد زمان حال بحث میکنیم که در حال تغییر هستن میتونید زمان حال جاری را استفاده کنید. The present perfect tense زمان حال کامل. How to write it چگونه نوشته کنیم این تنس را؟ دوستان عزیز در زمانهای کامل ما از افعال to have که در زمان حال have و has هستند جمع شکل سوم فعل یا past participle form استفاده می کنیم. حالا چرا باید از have و has استفاده کنیم؟ چرا دو تا فعل بدل از که subject یا فاعل میتونه مفرد باشه میتونه جمع باشه. اگر subject یا فاعل ما جمع بود پس از have استفاده میکنیم. اگر فاعل ما مفرد بود از فعل has استفاده میکنیم. بعدش باز یک فعل اصلی ضرورت داریم که عمل اصلی را بیان بکنه، کار که انجام شده و او را باید شکل سیوم فعل استفاده کنیم. در این نوع جملات to have verbs یا افعال داشتن اینجا معنی داشتن را نمیده، اصلا هیچ معنی نداره، فقط استفاده شده که کمک بکنه تا زمان تشکیل شود. به همین خاطر ای را auxiliary verb یا فعل کمکی هم میگن. شکل مثبت این جمله باید subject plus have or has plus verb 3 باشه. مثلا I have seen him before. I have seen him before. من او را قبلا دیدم. اگر بخوایم که این نوع جملات پرسشی بسازیم افعال داشتن یا to have verbs را در آغاز جمله میاریم. Have I seen you before؟ آیا ما قبلا خودت دیدیم؟ و در شکل منفی بعد از have و has از not استفاده میکنین. I haven't seen you before. ما قبلا شما را ندیدیم. پس خیلی ساده یک subject have یا has در صورت که subject جمع بود have در صورت که subject مفرد بود has و فعل که حالت سوم داشته باشه. حالا چگونه ما شکل سوم فعل را تشکیل بدیم؟ How to make past participle گذشته مجهول چگونه ساخته میشه؟ دو نوع افعال داریم دوستان عزیز، یکی regular با قاعده و یکی هم irregular بی قاعده. Irregular past participles end in ed. فعل هایی که با قاعده هست در شکل past participle یا گذشته مجهول شما در آخرشان ed اضافه میکنین. Work worked. Invite invited. Cook cooked. Look looked. دوستان عزیز شما این فعل ها را با have و has استفاده میکنین تا زمان حال کامل ساخته شه. مثلا
I have worked here. من اینجا کار کردم. They have invited us. آنها ما را دعوت کرده اند. She has cooked dinner. او غذای شب را پخته است. اما بعض فعل ها irregular بی قاعده هستند، یعنی شکلشون تغییر میکنه و نیاز دارین تا اینا را حفظ بکنین. یک لیست از این فعل ها در description وجود داره و همچنین شما در تصویر میبینین. اینا را باید شما حفظ بکنین و حالتهای گذشته و گذشته مجهول این فعل ها را باید یاد بگیرین. چند تا مثال را براتون اینجا من تشریح میکنم. see در حالت سوم میشه seen. I have seen you before. من شما را قبلا دیدم. buy در حالت سوم میشه bought. write نوشتن در حالت سوم میشه written. نوشته شده. teach تدریس کردن میشه taught. بحث بعدی تلفظ have و has هست. pronunciation of have and has. have is contracted as of and pronounced like of. دوست عزیز تلفظ از این unstressed هست، یعنی استرس نداره و شما کوتاه of تلفظ میکنین. مثلا I have worked here. We've been friends. You have میشه you've. They've. پس have میشه اختصار و تلفظش هم of. They've, you've, we've, I've been working here. اما has اختصار میشه به شکل is. Has is contracted as apostrophe is and pronounced like is. He's, she's, it's, Elise. در کل تلفظش به شکل is هست. She's been studying. It's Elise. Go, went, gone. See, saw, seen. Break, broke, broken. Eat, ate, eaten. Go, went, gone. See, saw, seen. Break, broke, broken. Eat, ate, eaten. Run, ran, run. Speak, spoke, spoken. Drive, drove, driven. Know, knew, known. Run, ran, run. Speak, spoke, spoken. Drive, drove, driven. Know, knew, known. Go, went, gone. See, saw, seen. Break, broke, broken. Eat, ate, eaten. Run, ran, run. Speak, spoke, spoken. Drive, drove, driven. Know, knew, known. Run, ran, run. Speak, spoke, spoken. Drive, drove, driven. Know, knew, known. به این مثالات دقت بکنین. He's been here. It's broken. She's called. I've taught English. We've been to London. You've made a mistake. You've made a mistake. حالا میم روی ای بحث میکنیم که ای زمان چه وقت استفاده میشه. دوستان عزیز ای زمان استفاده های زیاده داره و من هم تمامش براتون تشریح میکنم تا که همه این موارد را شما بلد باشین. How to use it. چگونه استفاده کنیم این tense یا زمان را. Present perfect tense expresses an action that happened or did not happen at an unclear time in the past. دوستان عزیز زمان حال کامل استفاده میشه که یک عمل را بیان کنه که در گذشته یا اتفاق افتاده و یا هم اتفاق نفتاده در یک وقت نامعلوم. به طور مثال اگر من از شما بپرسم که آیا شما غذای چاشت را خوردین و شما بگوین بله خوردیم، اما وقتش براتون نامعلوم است چون ساعت را ندیدین، چه وقت بوده یادتان نیست. پس میگن I've eaten lunch. ما غذای چاشت خوردیم. یعنی یه عمل در گذشته اتفاق افتاده ولی وقتش نامعلوم هست.
Sana has not washed the dishes. Sana has not washed the dishes. سنا ظرفا را نشسته است. به این معنی که یه عمل در گذشته اتفاق نیفتاده. استفاده دوم. The present perfect is used to talk about the past and the present. The connection of past with present. دوستای زمان حال کامل همچنان استفاده میشه که در مورد گذشته و حال صحبت بکنه. ارتباط میان گذشته و حال. I've made a cake. ما کیک آماده ساختیم. Would you like some? آیا میخواهی؟ ببینید دوستان، ما کیک در گذشته آماده کردیم. اما فعلا من از شما تقاضا دارم که آیا خوش داری بخوری؟ آیا میخواهی؟ پس ارتباط گذشته با حال را بیان میکنه. We've met before, haven't we? We've met before, haven't we? ما قبلا دیده ایم. اما تو نیست؟ ای به این معنی که عمل دیدن در گذشته اتفاق افتاده و حالا ما در زمان حال از شما میپرسیم که آیا ما دیده ایم یا نه. پس ارتباط گذشته با حال را میتونیم که با زمان حال کامل بیان بکنیم. استفاده بعدی The present perfect is used to give news. زمان حال کامل همچنان استفاده میشه که یک خبر را ارائه بکنه، خبر را در میان بگذاره. به طور مثال The Prime Minister has arrived in Washington. The Prime Minister has arrived in Washington. نخست وزیر در واشنگتن رسیده. The fuel prices have increased this week. The fuel prices have increased this week. نرخ‌های نفت یا تیل در این هفته افزایش پیدا کرده اند. پس این زمان استفاده میشه که یک خبر را بیان کنین. استفاده بعدیش که خیلی مهم است. It is used to talk about an action that has happened repeatedly in the past, but the time of each repetition is not clear or important. دوستا، این زمان را همچنان استفاده میکنیم وقتی در مورد یک عمل صحبت کنیم که در گذشته مکررن بار اتفاق افتاده. اما امی زمان که بار اتفاق افتاده نامعلوم است و یا هم مهم نیست که گفته شود. پس در این صورت شما میتونید از قیدهای زمانی استفاده کنین. قیدهایی که تکرار را بیان میکنه. مثلا once یک بار، twice دو بار، 3 times 3 بار، many times چندین بار، several times چندین بار، a couple of times یک دو بار، چند بار. به طور مثال I've been to Herat twice. من هرات 2 بار رفتم. به این معنی که این عمل در گذشته 2 بار تکرار شده ولی که چه وقت بوده نامعلوم هست. He has watched the movie many times. او فیلم را چندین بار تماشا کرده است. یعنی عمل در گذشته بار تکرار شده ولی وقتش مهم نیست که گفته شه و یا هم نامعلوم است. Present perfect tense is used to talk about an action that started in the past, continues to the present, and may or may not go to the future. In this case, we use the prepositions since and for. یکی از استفاده‌های دیگه این زمان است که یک عمل را نشان میده که در گذشته شروع شده، تا فعلا هم جریان داره و امکان داره در آینده هم همین عمل جریان داشته باشه، به آینده بره و یا امکانش هست که استاپ شوه. پس در این صورت شما از قیدها یا پرپوزیشن‌های، البته پرپوزیشن‌های since و for استفاده میکنین. since نقطه آغاز را بیان میکنه، for جریان را، مدت را. به طور مثال I have lived here for 2 years. I've lived here for 2 years. اینجا 2 سال هست که زندگی میکنم. مدت 2 سال هست که من اینجا زندگی میکنم. For 2 years برای 2 سال. اینجا مدت را بیان میکنم. She's worked for Microsoft since 2012. او برای مایکروسافت کار کرده است از سال 2012 بدین سو. یعنی عمل در سال 2012 شروع شده، تا فعلا هم جریان داره، امکان داره در آینده هم ای کار بکنه با مایکروسافت. استفاده بعدی It is used to talk about an action which happened in the recent or immediate past. دوستان عزیز، این زمان همچنان استفاده میشه که در مورد عملهای صحبت بکنه که اخیراً اتفاق افتاده. اخیراً. In this case we use the adverbs such as recently, lately, and just. شما در این حالت از قیدهای مثل recently، اخیراً، lately، اخیراً، just یعنی فقط که مدت وقت گذشته نزدیک را بیان میکنه میتونین استفاده کنین. مثلا میگین ما تازه رسیدیم اینجا. We've just arrived here.
به این معنی که نمی عمل رسیدن در گذشته خیلی نزدیک، امکان داره 10 دقیقه قبل 20 دقیقه قبل اتفاق افتاده باشه. He has gotten a job recently. او اخیراً یک وظیفه گرفته. به این معنی که عمل خیلی در گذشته نزدیک به حال اتفاق افتاده. اخیراً. Present perfect tense is used to show an action that has happened sooner than its expected time. In this case, the adverb already is used. دوست عزیز، یکی از استفاده دیگه زمان است که یک عمل را بیان میکنه که خیلی وقت‌تر اتفاق افتاده نسبت به او زمانی که انتظار میرفت. به طور مثال بین فرض بکنیم که شما باید یک طرح تحقیقی را تا روز جمعه خلاص بکنین، یعنی روز جمعه باید تسلیم شود. اما شما پیش از جمعه، قبل از جمعه را وقت خلاص کردین. انتظارش میرفت که روز جمعه خلاص شود، ولی پیش از جمعه شما خلاص کردین. یک عمل که قبل از موقعش اتفاق افتاده. به طور مثال He has already completed his research proposal. He has already completed his research proposal. او وقت طرح تحقیقیش را تکمیل کرده. دوستان عزیز، این مورد را همچنان در مورد عملهای استفاده میکنین که یک بار اتفاق افتاده و بار دوم نیاز نیست که اتفاق بیفته. به طور مثال اگر شما خانه کسی مهمان برین که فرضاً غذای چاشت یا شب را میخورن و شما بخواین که بیان نان بخور، باز میگین که No, I've already eaten lunch. I have already eaten lunch. ما وقت غذای چاشت خوردیم. یعنی یک بار اتفاق افتاده، بار دوم نیاز نیست که اتفاق بیفته. مورد بعدی استفاده ای زمان با یت هست. قید یت یعنی تا هنوز. It's used to talk about an action that hasn't happened up to now, but the speaker expects it to happen in the near future. And we use yet in this case. دوستای این زمان را در مورد عملهای استفاده میکنیم که تا هنوز اتفاق نیفتاده و ما انتظار داریم که اتفاق بیفته در آینده نزدیک. مثلا I haven't eaten lunch yet. I haven't eaten lunch yet. ما تا حال غذای چاشت نخوردیم. یعنی من انتظار دارم که در این نزدیکی ها شاید 1 ساعت بعد یا نیم ساعت بعد من غذای چاشت بخورم، ولی تا هنوز نخوردیم. He hasn't washed the car yet. او تا هنوز تا حال موتر نشسته. یعنی انتظار میره که او بره موتر بشویه ولی هنوز اتفاق نیفتاده. و در مورد آخر دوستان عزیز ما میخوایم تفاوت 3 تا عبارت فعلی been to, gone to و been in را تشریح بکنم. Differences between been to, gone to and been in. Been to is used to show the idea of going somewhere and coming back. been to را زمان استفاده میکنیم که یک جای شما رفتین و دوباره برگشتین. به طور مثال I've been to Kabul. ما کابل رفتیم. به این معنی که رفتیم پس آمدیم. فعلا ما جای دیگه هستم. I've been to Kabul. ما کابل رفتیم. Where have you been to? شما کجا رفتین؟ Well, I've been to London. I've been to Paris. لندن رفتیم، پاریس رفتیم، یعنی پس برگشتیم. اما gone to. Gone to is used to show the idea of going somewhere but not coming back. gone to را وقت استفاده میکنیم که شما یک جای رفتین ولی بر نگشتین، اونجا ماندین. پس اگر بگیم they have gone to Kabul یعنی آنها کابل رفتن ولی بر نگشتن. Been in is used to show the idea of staying somewhere for a particular period of time. دوستان عزیز been in را وقت استفاده میکنیم که شما در یک جا با یک مدت زمان مشخص اقامت بکنین یا باشین. stay یعنی ماندن. به طور مثال شما امکان داره به خاطر بزنس یا تجارتتان به افغانستان یک مدت باشین. پس میگین I've been in Afghanistan. I've been in Afghanistan. من در افغانستان بوده ام. من مدت در افغانستان بوده ام. Present perfect continuous tense. طبق معمول دوستان عزیز اول ساختاری زمان را میخوانیم، سپس بعض نکات تلفظی و نگارشی و در آخر هم موارد استفاده ای زمان را. پس بیاین شروع بکنیم. How to write it. چگونه نوشته کنیم یا چگونه ای زمان را بسازیم. دوستان عزیز در زمان حال کامل جاری ما از have و has، جمع been و verb ing استفاده میکنیم.
دوستان عزیز have, has و been اینا افعال کمکی گفته میشن و verb ing فعل اصلی تان هست، عمل اصلی که میخواین بیان بکنین. و متوجه باشین که have و has در اینجا کدام معنای مشخص نداره، یعنی معنی داشتن نداره، فقط استفاده شده که زمان را بسازه. در ساختار مثبت ابتدا ما یک فاعل داریم subject جمع have و has. چرا have و has دوتا؟ چون سابجکت هایی که جمع است have برش استفاده کنیم و سابجکت هایی که مفرد است has. جمع been و verb ing. به طور مثال I have been working all day. I've been working all day. تمام روز است که دارم کار میکنم. تمام روز است که دارم کار میکنم. دوست عزیز این عمل به این معنی است که کار در آغاز روز شروع شده و هنوزم جریان داره. در شکل سوالیه have و has را در آغاز جمله قرار میتیم. Have I been working all day? Have I been working all day? آیا من در طول روز تمام روز داشتم کار میکردم؟ و در شکل منفی پس از have و has شما not را استفاده میکنین. I have not که در شکل گفتار میشه haven't. I haven't been working all day. من در کل روز در تمام روز داشتم کار نمی کردم. یک نکته تلفظی که دوستان عزیز در بحث قبلی هم خواندیم تلفظ have و has است. have اختصار میشه و به شکل of تلفظ میشه. مثلا I've, you've and they've, we've. اما apostrophe s که مخفف یا شکل اختصاری has است به شکل is تلفظ میشه در کل. He's, she's, Elise و it's. پس این نکته را حتما متوجه باشین. حالا می روی این بحث میکنیم که این تنس یا زمان در کجا استفاده میشه. How to use it. چگونه استفاده کنیم؟ The present perfect continuous is used for unfinished actions continuing up to now. زمان حال کامل جاری استفاده میشه در مورد عملهای صحبت بکنه که هنوز تکمیل نشده، هنوز متوقف نشده از گذشته و تا فعلا هم جریان داره. یعنی عمل در گذشته شروع شده و تا فعلا هم در حال جریان است. Have you been waiting long؟ یک سوال است. آیا هنوزم تا حالم داری انتظار میکشی؟ یعنی تو در گذشته انتظار میکشیدی و فعلا هم من که میبینم در حال انتظار کشیدن هستی. We've been cleaning all day. ما کل روز هست که داریم پاککاری میکنیم. یعنی پاککاری در گذشته در آغاز صبح شروع شده و تا حالم جریان داره. I've been reading War and Peace for a month now. یک ماه میشه که دارم کتاب War and Peace را میخوانم، یعنی جنگ و صلح. یعنی خواندن یک ماه قبل شروع شده و تا حالم جریان داره. عمل unfinished ناتکمیل هست، متوقف نشده. پس وقتی که در مورد عملهایی که در گذشته شروع شده و تا حال جریان داره متوقف نشده صحبت میکردین، از این زمان استفاده کنین. استفاده دومش The present perfect continuous is used to say how we have been filling our time up to now. دوستان عزیز یک استفاده خیلی مهم هست وقتی که ما بخوایم بیان بکنیم که چگونه ما از این وقت خود استفاده کردیم تا حال، با چه فعالیت ما وقت خود را مصرف کردیم تا حال. به طور مثال Sorry I haven't written, I've been traveling. معذرت میخوایم من ننوشتیم، ما مصروف سفر بودیم. I've been traveling دوستان عزیز زمان حال کامل جاری است. به این معنی که ما تا حال وقت خود صرف سفر کردن کردیم، مشغول ای بودیم. We have been watching TV. مدت است که داریم تلویزیون تماشا میکنیم. به این معنی که تلویزیون تماشا کردن در گذشته شروع شده، امکان داره 1 ساعت قبل، 5 ساعت قبل و تا حالا هم جریان داره و همقدر وقت را شما صرف تماشا کردن تلویزیون کردین. Present perfect continuous is used to emphasize the length and duration of an action that started in the past, continues to the present, and may or may not go to the future. دوستان عزیز این استفاده هم شبیه استفاده دیگه است. این زمان استفاده میشه که تاکید بکنه روی جریان و مدت یک عمل که در گذشته شروع شده تا فعلا هم در حال جریان هست
و امکان داره یا امکان نداره که در آینده اتفاق بیفته. به این معنی که میشه که یه عمل ادامه پیدا کنه و میشه هم که ادامه پیدا نکنه. در این حالت دوستا ما بیشتر از سنس و فور استفاده میکنیم که قبلا اینا رو در درس قبل تشریح کردم. سنس نقطه آغاز را بیان میکنه، فور جریان یا مدت را. They have been playing soccer since morning. مدت است که از صبح به این طرف اونها دارن فوتبال بازی میکنن. به این معنی که صبح شروع کردن، فعلا هم جریان داره فوتبال بازی کردنش، امکان داره که ایم ادامه پیدا کنه. We've been discussing tenses for the last 3 days. 3 روز میشه که ما داریم روی زمانها بحث میکنیم. پس به این معنی که بحث ما روی زمانها 3 روز پیش شروع شده، هنوزم جریان داره. این عملا میبینید که من بحث دارم و ای در آینده هم ادامه پیدا میکنه، چون هنوز 8 زمان دیگه باقی مانده. پس عملهایی که در گذشته شروع شده فعلا هم جریان داره و امکان داره در آینده هم بره. از این زمان استفاده کنین. یک مثال دیگه هم میگم. I have been teaching English since 2014. از سال 2014 به طرف من مشغول تدریس زبان انگلیسی هستم. یعنی 2014 شروع شده، فعلا هم جریان داره و در آینده هم خواهد جریان داشت. حالا بیاین یک مقایسه داشته باشیم از زمان present perfect و present perfect continuous. فرقی دو زمان چیست؟ Present perfect tense is used to emphasize the happening of an action, while present perfect continuous is used to emphasize the continuation or duration of an action. دوستا زمان حال کامل استفاده میکنیم که روی اتفاق افتادن عمل تاکید بکنیم که نمی عمل اتفاق افتاده، ولی زمان حال کامل جاری را استفاده میکنیم که تاکید بکنیم روی جریان یک عمل که نمی عمل از گذشته تا فعلا جریان داشته. Present perfect is used to show an action of long background. Present perfect continuous is used to show an action of short background. زمان حال کامل استفاده میشه یک عمل را بیان بکنه که یک بک‌گراند یا یک پس زمینی طولانی داره، یک مدت طولانی. اما زمان حال کامل جاری یک عمل را بیان میکنه که مدت جریانش کوتاه هست، بک‌گراند کوتاهی داره. Present perfect tense is used to show an achieved result. زمان حال کامل استفاده میشه که یک نتیجه به دست آمده را بیان بکنه، یعنی عمل تکمیل شده، completed. اما present perfect continuous چی را بیان میکنه؟ It is used to show an unachieved result. بیان میکنه یک نتیجه به دست نیامده را، یعنی unfinished هست. قسمی که در ابتدای ویدیو گفتم، شما عمل را در گذشته شروع کردین تا فعلا هم جریان داره، پس unfinished، unachieved هست، هنوز نتیجه به دست نیامده. این 3 نکته مهم در مورد تفاوت دو تا زمان بود. Simple past tense، زمان گذشته ساده. How to write it، چگونه این زمان را بنویسیم، جملاتش را. دوستا ابتدا برای یک انجام دهنده عمل ضرورت داریم، یا به آغاز کننده یک جمله که او را میگن subject. بعد از او شکل دوم فعل که past form برش میگن، یعنی زمان گذشته فعل نیاز داریم. پس به خاطر ساختن این زمان فقط به 2 چیز، subject plus verb to ضرورت داریم. حالا ما 2 تا structure داریم. یک structureش برای عملهای که در واقع حالت را بیان میکنن، verbs which show state، فعل هایی که حالت را نشان میتن، و با subject از was و were استفاده میکنیم، جمع complement. مثلا he was sick yesterday. He was sick yesterday. او دیروز مریض بود. چرا was و were؟ چرا 2 تا فعل داریم؟ بدل ازی که سابجکت هایی که مفرد هستن از was برشان استفاده کنیم. مثلا he was، she was، it was، احمد was، I was، که معنیش میشه او بود، احمد بود، من بودم. و اگر سابجکت ها جمع بود، باز امرایش باید از were استفاده بکنیم. مثلا we were، ما بودیم، you were، شما بودیم، they were، آنها بودن. حالا وقتی میگیم he was sick yesterday، او دیروز مریض بود. اگر پرسشی بسازیم باید was و were در آغاز قرار بگیرن. Was he sick yesterday؟ آیا او دیروز مریض بود؟
He was not sick yesterday. او دیروز مریض نبود. پس این ساختار برای state verbs استفاده میشه. فعل هایی که حالت نشان میتن. اما ساختار دومش برای عمل ها استفاده میشه. action verbs. فعل هایی که عمل را بیان میکنن. مثلا قدم زدن، تمام کردن، خواب کردن، خوردن، کار کردن و غیره. در این ساختار شما subject، جمع verb to و complement ضرورت دارین. I finished school in 2018. I finished school in 2018. من مکتب رو در سال 2018 تمام کردم. پس finish که شکل ساده هست تبدیل شده به finished که شکل گذشته هست. past form. برای تبدیل کردن جمله به سوال در آغاز باید از did استفاده کنیم. و یک نکته رو متوجه باشین که فعل از حالت دوم پس به حالت اولش تبدیل میشه. یعنی subject جمع verb one میشه در شکل سوالیه و منفی. Did I finish school in 2018? آیا من مکتب رو در سال 2018 تمام کردم؟ در شکل منفی بعد از did از not استفاده میکنیم. جمع شکل ساده یا verb one. I did not finish school in 2019. من در سال 2019 مکتب رو تمام نکردم چون که در سال 2018 تمام کردم. پس این نکته رو متوجه باشین که verb to فقط در شکل مثبت یا positive استفاده میشه ولی در شکل سوال و شکل منفی پس فعل را باید به حالت اولش بیاریم. دوستا در مورد past form صحبت کردیم. حالا بیاین که فعل هایی را بخوانیم که شکل گذشته دارن. فعل هایی که قاعده و بی قاعده هستن. Regular verbs take D or ED. متوجه باشین که فعل هایی که با قاعده هست در آخرشون D یا ED میگیرن. مثلا cook, cooked. Watch, watched. Irregular verbs change their forms. اما افعال بی قاعده شکلشون تغییر میخوره. قاعده ندارن که دی و ایدی اضافه کنیم. باید شکلشون تغییر بدیم. مثلا see دیدن میشه saw. مثلا I saw you yesterday. من خود دیروز دیدم. Speak میشه spoke. I spoke to the manager. من همراه مدیر صحبت کردم. پس دو کاتگوری فعل ها داریم. چگونه بفهمیم که کدام فعل دی و کدامش ایدی میگیرن؟ بیاین که قوانینش بخونیم. Spelling rules of adding D or ED. Most verbs take ED. اکثر فعل ها در آخرشان ED میگیرن. Work, worked. End, ended. Look, looked. Travel, traveled. Number 2. Verbs ending in E take D. فعل هایی که به حرف ای ختم میشن تنها دی اختیار میکنن. شما تنها دی را اضافه کنین چون خودشان دیگه ای دارن. مثلا bake پختن میشه baked. Improve میشه improved. Dance میشه danced. Prove میشه proved. پس فعل هایی که داخلشان ای بود تنها دی اضافه کنین. Rule number 3. In one or two syllable verbs ending in vowel plus consonant, double the last consonant and then add ed. اگر فعل هایی را دیدین که یک یا دو هجا داشت یعنی در آخرین صدایشون vowel consonant بود با شما کانسوننت آخر را دو چند بسازین بعدش باز ed اضافه کنین. مثلا stop یک هجایی است. میبینین که O vowel هست و P consonant. P را دو چند میکنین بعدش ED. Stopped. Infer. Inferred. Transfer. Transferred. Clap. Clapped. Rule number 4. In verbs ending in consonant plus Y, delete the Y and then add IED. شما فعل هایی که آخرشان کانسوننت جمع Y بود Y را حذف کنین به جایش IED اضافه کنین. مثلا study, studied. Reply, replied. Apply, applied. Qualify, qualified. به می سادگی. و اما مهمترین نکته تلفظ دی و ایدی هست که اکثر شاگردها غلط تلفظ می کنن. There are 3 pronunciations for ED endings.
برای فعل هایی که آخرشون ایدی هست 3 تا تلفظ وجود داره. د که یک صدای وایست هست، یعنی لرزه داره. اگر دستان شما در گلونتان بگذارین د لرزه داره. دومین صدایش ت بدون لرزه هست، لرزه دار نیست. و سومین صدایش اد. خب اگر فعل ها آخرین صدایشان لرزه دار بود، شما باز دیره که اضافه میکنین تلفظش باید مثل د باشه. مثلا change، ببینین ج لرزه داره. دیرم که اضافه کردین پس د تلفظ کنین، changed. یا amaze، آخرین صدایش ز لرزه داره. پس اگر فعل آخرین صدایش لرزه داشت، ایدی را مثل دی تلفظ بکنین، amazed. اما اگر آخرین صدای یک فعل بدون لرزه بود، باز ایدی را که اضافه میکنین به شکل ت، مثل تی تلفظ کنین. مثلا look، لرزه نداره، پس ایدی را مثل ت تلفظ کنین، looked. یا مثلا mess، آخرین صدایش بدون لرزه است، س. ایدی را که اضافه میکنین به شکل ت تلفظ کنین، missed. اما اگر فعل ها آخرین صدایش دی یا تی بود، د ت، با شما ایدی را که اضافه میکنین به شکل اد تلفظ کنین و یک هجا بیشتر میشه. want میشه wanted، need میشه needed. دیگه مثالایش مثلا act، acted، assessed، assisted، behead، beheaded. امیدوار هستم که سی قاعده تلفظ ای پسوند را براتون آسان ساخته باشه. حالا بریم روی ازی صحبت بکنیم که زمان چه وقت استفاده میشه. The simple past tense describes completed actions. زمان گذشته ساده عملهای تکمیل شده را توصیف و بیان میکنن. بیانگر عملهایی است که تکمیل شدن. I finished school in 2018. من مکتب را در سال 2018 تمام کردم. پس تمام کردن مکتب یک عمل completed یا کامل هست که در 2018 اتفاق افتاده. We cleaned the kitchen. ما آشپزخانه را پاک کردیم. حالا یعنی پاککاریش تمام شده. She prepared the food at noon. او غذا را ساعت 12 یا ساعت در واقع ظهر آماده کرد. به این معنی که آماده کردن غذا ساعت 12 تکمیل شد. پس عملهایی که تکمیل شد در گذشته از زمان گذشته ساده استفاده کنین. به عبارت دیگه it's used to show or talk about an action that started and ended at a particular time in the past. این زمان استفاده میشه که در مورد یک عمل صحبت بکنه که در یک موقع مشخص معلوم شروع شد و ختم شد. به طور مثال we studied present continuous tense the day before yesterday. ما پیش پری روز زمان حال جاری را خواندیم. به این معنی که پیش پری روز درس خواندن شروع شد و دمو روز ختم شد. They watched a movie last night. آنها دیشب یک فیلم را تماشا کردند. به این معنی که دیدن فیلم دیشب شروع شد و دیشب ختم شد. موقعشان معلوم و مشخص است. چه وقت است؟ Last night. دیشب. استفاده بعدیش. It's used to express an action or a habit which existed over a period of time in the past but now no longer exists in the present. دوستان عزیز، یک عمل یا یک عادت را که شما به یک مدت داشتین در گذشته که در گذشته وجود داشته اما فعلا وجود نداره، این نوع عادت یا عمل را هم میتونین با simple past بیان کنین، مخصوصا با استفاده از used to. فعل used to. Ali always wanted to serve his country. علی همواره میخواست که به کشورش خدمت کنه. به این معنی که اینمی عادت به یک مدت در گذشته وجود داشت و فعلا وجود نداره. I used to smoke cigarette. سابق سیگرت میکشیدم.
به این معنی که اینمی سیگرت کشیدن در گذشته یک مدت ادامه داشته اما فعلا متوقف است. دیگه ادامه نداره. فعلا که ما از دانشگاه فارغ شدیم. میتونم بگویم I used to go to university. سابق دانشگاه می رفتم. به این معنی که به یک مدت ما دانشگاه رفتیم در گذشته و حالا تکمیل شده. فعلا نمیرم. پس عادتهای گذشته را هم با simple past میتونیم بیان کنیم. It's used to show or talk about an action or a habit which did not exist in the past but it exists in the present. دوست عزیز یک عمل یا یک عادت را همچنان بیان میکنه که در گذشته وجود نداشته اما فعلا وجود داره. به طور مثال They didn't used to study hard. اونا سابق زیاد درس نمیخواندن اما فعلا میخوانن. He didn't used to help poor people. او سابق مردم غریب را کمک نمیکرد اما حالا میکنه. یک نکته را که متوجه شدین این حالت باید در شکل منفی استفاده شود. شکل منفی used to. یا مثال دیگه یک کس سابق سیگرت نمیکشیده اما فعلا میکشه. پس میگیم He didn't used to smoke but now he smokes. او سابق سیگرت نمیکشید اما حالا سیگرت میکشه. It is used to express a present or future unreal meaning or desire when it's used in conditional clauses or in subjunctive mood. دوست عزیز این زمان همچنان استفاده میشه که یک معنای غیر واقعی و یا یک معنای desire میل یا آرزو را بیان بکنه. آرزویی که شما در زمان حال یا آینده میکنین و اکثرا در قضایای شرطی استفاده میشه. یک حالت تصوری را بیان میکنه. If I had a lot of money, I would start my own business. اگر من پول زیاد می داشتم، یک کمپانی یا تجارت شخصی خود شروع می کردم. یک حالت تصوری است. حالا پولم ندارم، پس شرکتم نمیتونم شروع کنم. I wish that I had a lot of money to start my own business. ای کاش که پول زیاد می داشتم تا تجارت شخصی خود شروع می کردم. پس اینا حالتهای desire، آرزو و میل یا در واقع یک نوع حالت غیر واقعی است و تصوری است که شما تصور میکنید اگر فلان چیز را می داشتم باز فلان عمل اتفاق میفتاد. اینمی را میگن subjunctive mood. It's used after the present perfect tense to give extra details about someone or something. یک استفاده دیگه ای زمان پس از زمان حال کامل هست که اطلاعات یا در واقع جزئیات اضافی را در مورد یک شخص یا یک شی میده. به طور مثال I have learned a lot. ببینید این زمان حال کامل است. I have learned a lot. اما دومین عملش simple past است. I have learned a lot since I watched English videos. من چیزهای زیاد یاد گرفتم از زمانی که ویدیوهای انگلیسی را تماشا کردم. She has lost her vision after she had an accident. او بیناییش از دست داده پس از آن که یک حادثه کرد. پس ببینین اینایی که به رنگ سیاه درشته است simple past هست و extra information یا extra details را در مورد present perfect tense میده. امیدوارم می بحث را فهمیده باشین. بحث ما در مورد past continuous tense هست. زمان گذشته جاری یا استمراری. پیشنهاد میکنم اگر تنس های قبلی را تماشا نکردین حتما در کانال در بخش پلیلیست سر بزنین به گرامر بخش انگلیسی و شما میتونین این مجموعه را در اونجا پیدا بکنید. طبق معمول ما ابتدا ساختار زمان را میخوانیم، سپس قوانینی که بر شکل گیری افعال نیاز هست به بررسی میگیریم و پس از او هم موارد استفاده زمان را. How to write it. چگونه ای زمان را بسازیم و نوشته کنیم. We simply use be plus verb ing. ما شکل be که در گذشته باشه was و were جمع verb ing را استفاده میکنیم تا زمان گذشته جاری شکل بگیره. دوستان منظور از be همان to be verba هست که در گذشته was و were هست. پس ساختار شکل مثبت میشه subject plus was or were plus verb ing plus complement. For example, he was watching TV.
He was watching TV. او داشت تلویزیون نگاه میکرد. یا به عبارت دیگه او داشت تلویزیون میدید. اگر بخوایم میره سوالیه بسازیم was و work افعال بودن هست در اول جمله استفاده میشن. Was or were plus subject plus verb ing plus complement. And don't forget to put a question mark at the end. پس فراموش نشه که در آخرش حتما یک سوالیه بگذارین. Was he watching TV? آیا او داشت تلویزیون نگاه میکرد؟ ببینید دوستای عزیز من داشت میگم چون که گذشته هست. دارد نمیگم. اگر بگیم he is watching TV او داره تلویزیون میبینه. اما چون ما در مورد گذشته صحبت میکنیم میگیم او داشت تلویزیون نگاه میکرد. او مشغول دیدن تلویزیون بود. و در شکل منفی پس از افعال بودن not را استفاده میکنیم. He was not watching TV. او تلویزیون تماشا نمیکرد. در حال دیدن تلویزیون نبود. خب دوستان عزیز اگر یادتان باشه در present continuous tense یا زمان حال جاری ما قوانین ING را خواندیم. ولی بازم یک مرور می داشته باشیم برای دوستایی که او قسمت را ندیدن. Most verbs take ING. اکثر فعل ها ING می گیرن. Open, opening. Cook, cooking. For example, she is cooking now. او داره فعلا آشپزی میکنه. اما اگر گذشته بسازیم she was cooking. او داشت آشپزی میکرد. Verbs ending in one E, we drop the E and then we add ING. فعل هایی که یک دونه E در آخرشان است. ایش حذف میکنیم بعد از او ING اضافه میکنیم. Drive, driving. Bake, baking. به طور مثال I was driving fast. من داشتم تیز رانندگی میکردم. We change IE to Y and then we add ING. اگر فعل ها به IE ختم شوند IE را به Y تبدیل میکنیم پس از او ING اضافه میکنیم. مثلا lie, lying. Die, dying. lie دروغ گفتن. For example, she was lying to me. او داشت به من دروغ میگفت. اگر دوستا کلمات را دیدین که consonant vowel consonant بود یعنی یک تا vowel داشت و یک تا consonant در آخرشان و consonant شما باید دو چند بسازین بعد از او ING اضافه میکنین. Stop, stopping. Run, running. و اما تلفظ ING قسمی که قبلا براتون تشریح کرده بودم به دو شکل میشه. شما میتونین ING را به شکل کامل ing تلفظ بکنین. ing مثلا making یا میتونین به شکل in تلفظ بکنین. making هر دو درست است. بیاین که بعضی مثالا را کار بکنیم. watching. cooking. looking. washing. shining. fixing. امیدوارم تفاوت هر دو تلفظ را متوجه شده باشین. و حالا بحث خیلی مهم است که این زمان چطور استفاده کنیم. How to use it. Past continuous tense is used to show or talk about an action that was or was not in progress at a particular time in the past. دوستان عزیز زمان گذشته جاری استفاده میشه که در مورد یک عمل صحبت بکنه که در یک موقع مشخص در گذشته یا در حال جریان بوده و یا هم در حال جریان نبوده. اگر در حال جریان بود یعنی ما شکل مثبت جمله را استفاده میکنیم. اگر در حال جریان نبود پس شکل منفی جمله را استفاده میکنیم. مثلا We were studying yesterday. ما دیروز مشغول درس خواندن بودیم. یعنی اینمی عمل در یک موقع مشخص که دیروز هست در حال جریان بوده. We were not studying yesterday. ما دیروز مشغول درس خواندن نبودیم. حالا این شکل منفیش هست به این معنی که عمل در این موقع جریان نداشته. سنا was washing the clothes last night. سنا دیشب داشت لباسا را میشست. موقعش مشخص است دیشب. عمل در حال جریان بوده در گذشته. They were watching a movie at 10 p.m. آنها داشتن یک فیلم را تماشا میکردن ساعت 10 بجه. یک نکته را متوجه باشین که دوستا نقطه آغاز عمل ها امکان داره معلوم نباشه. مثلا شما فرض بکنین میخواین از اتاقتان به سالن برین میبینین که آنها مشغول
دیدن تلویزیون هستن ولی شما دقیق نمیفهمین که چه وقت شروع کردن. ولی امون لحظه که شما میبینین که عمل در حال جریان است معلوم هست 10 بجه است به طور مثال. پس اگر ایره به کسی قصه بکنین بگوین که آنها داشتن ساعت 10 بجه فیلم میدیدن، به این معنی که اون جریان را شما قصه میکنید که ساعت 10 بجه ای عمل جریان داشته. Past continuous tense is also used to express an action which was in progress when another action happened and may or may not interrupt the first action. دوستا، این زمان همچنان در مورد یک عمل بحث میکنه که در گذشته در حال جریان بوده که یک عمل دیگه اتفاق افتاده و قطعش کرده. به اصطلاح دیگه این زمان جریان یک عمل را نشان میده که توسط یک عمل دیگه قطع شده. خب از اینجا دیگه شما باید فهمیده باشین که ما 2 تا تنس داریم، یکیش در حال جریان بوده و دومیش او را قطع کرده. اویی که جریان بوده past continuous tense استفاده میشه و اویی که عمل را قطع کرده simple past استفاده میشه. و ما در این ساختار از when و while استفاده میکنیم چون این 2 تا تنس را با هم ارتباط بدیم. When is used with simple past tense and while is used with past continuous tense. When را با simple past استفاده میکنیم، while را با past continuous. حالا به این ساختار شبیه ببینین، مطمئن هستم شما میفهمین که من دارم چی میگم. استراکچر اول past continuous tense که جریان نشان میده، جمع when، جمع simple past. خب when plus simple past عمل است که قطع کرده جریان عمله که در past continuous بوده. به طور مثال I was studying for my exam when my brother called me. من داشتم به خاطر امتحانم درس میخواندم که برادرم برام زنگ زد. یعنی امی زنگ زدن برادر من عمله که جریان داشت را قطع کرد. او هم درس خواندن بود. شما میتونین که جاهای این 2 تا تنس تغییر بدین. میتونین بگوین when my brother called me I was studying for my exam. وقتی که برادرم برام زنگ زد من داشتم درس میخواندم. یعنی درس خواندن من قطع شد با تماس گرفتن برادرم. استراکچر سوم while هست. While plus past continuous plus simple past. While Walid was going to the shop, Ali followed him. خب در اینجا امکان داره عمل قطع شده باشه، امکان داره قطع نشده باشه. مثل که در تعریف براتون گفتم. هنگامی که ولید داشت به دکان میرفت، علی او را تعقیب کرد. امکان داره عمل قطع نشده باشه رفتنش. Past continuous tense is used to show or talk about a situation in which 2 actions were in progress at the same time without any interruptions in the past. It means that it shows simultaneous actions. And in this case we use the time word while. استفاده سوم این زمان جریان 2 تا عمل را بیان میکنه که همزمان در حال جریان بودن و هیچ قطع هم اتفاق نافتاده. یعنی اردو عمل در حال جریان بودن در گذشته. ساختارش past continuous tense plus while plus past continuous tense. یا میتونین جاها را تغییر بدین while plus past continuous tense plus past continuous tense. تفاوتش با ساختار پیشتر است که در ساختار پیشتر ما 1 تا past continuous داشتیم، 1 تا simple past داشتیم. اما در این ساختار هر دوش past continuous هست، یعنی هر دوش عملهای جاری است. I was watching a movie while my brother was sleeping. من داشتم یک فیلم نگاه میکردم در حالی که برادرم داشت خواب میکرد. هر دو عمل در حال جریان بود. While Sana was cooking, Layla was washing the dishes. در حالی که در جریان که یا هنگامی که سنا داشت آشپزی میکرد، لیلا مشغول شستن ظرفا بود. پس 2 تا عمل در حال جریان بودن در عین موقع در گذشته بدون از اینکه قطع شوند. 4مین استفاده که خیلی مهم است که it expresses particularly obstinate habit or persistent action, which means long-going action. این زمان استفاده میشه که در مورد یک عادت یا یک عمل مداوم صحبت بکنه. obstinate دوستایی سرسخت و مداوم و بسیلا stubborn شخ که دیگه او عادت شما ترک نتونین و دوامدار باشه گفته میشه. پس عمل هایی که شما در گذشته مدام انجام میدادین
عادتتان بوده، ایره میتونین با past continuous هم بیان کنین. In this case, the adverbs always, constantly, continually, repeatedly, forever are used. در این کیس هم ما از این قیدها استفاده میکنیم. Always همیشه، constantly مداوم، continually همچنان دوامدار مداوم، repeatedly مکررن، forever برای همیشه. مثلا Ali was always teasing girls at the university. علی همیشه دخترها را اذیت میکرد در دانشگاه. یعنی یک عادتش بود. We were continually fighting for our rights. ما مدام یا همواره به خاطر حقوق خود مبارزه میکردیم. پس یک عادت بود، یک عمل دوامدار بود. مورد past perfect tense هست، زمان گذشته کامل. ابتدا روی ساختارش صحبت میکنیم، یکی تنس چگونه بسازیم. How to write it. We basically use had plus verb 3 or past participle form. در این زمان دوستای عزیز ما had جمع شکل سوم فعل را استفاده میکنیم. had یک فعل کمکی است، helping verb، و verb 3 main verb یا فعل اصلی است. پس در ساختار مثبت ما subject جمع had، verb 3 و complement داریم. He had eaten lunch. He had eaten lunch. او غذای چاش را خورده بود. در شکل سوالی had در اول جمله می had plus subject plus verb 3 plus complement. Had he eaten lunch? آیا او غذای چاش را خورده بوده؟ و در شکل منفی subject plus had plus not plus verb 3 plus complement. He had not eaten lunch. او غذای چاش را نخورده بوده. How to make past participle. چگونه حالت گذشته مجهول را بسازیم؟ این بحث قبلا ما در simple past خوانده بودیم. بازم یک مرور می داشته باشیم. Regular past participles end in ed. افعال با قاعده و گذشته در آخرشان ed می گیرن. Work, worked. Invite, invited. Cook, cooked. Look, looked. Irregular past participle. افعال بی قاعده گذشته مجهول شکلشان تغییر میکنه. See میشه seen در شکل سوم. Buy, bought. Write, written. Teach, taught. حالا می امروزی صحبت میکنیم که چگونه تنس استفاده کنیم. How to use it. Past perfect tense is used to show or talk about an action that was completed before the happening of another action or time in the past. It means that past perfect tense shows or talks about two actions that took place in the past but one before another. دوستای عزیز، past perfect tense استفاده میشه در مورد یک عمل صحبت بکنه که در گذشته پیش از یک عمل دیگه یا پیش از یک موقع تکمیل شده. به عبارت دیگر زمان گذشته کامل دو تا عمل را بیان میکنه که یکیش پیش از دیگهش اتفاق افتاده. به این معنی که ما دو تا ساختار در کل داریم. پس به این ساختارایش بخوانیم. Past perfect tense plus before plus simple past tense. یا میتونین جاها را تغییر بدین. Before plus simple past tense باز یک کامل نیاز هست plus past perfect. خب کدام عمل اول اتفاق افتاده؟ ما خب بیشتر خواندیم زمان گذشته کامل past perfect tense. پس ابتدا ای را باید بیان بکنیم. سنا had washed the dishes before she went to the market. سنا ظروف را شسته بود پیش از آن که به مارکت برد. خب کدام عمل اول اتفاق افتاده؟ آیا به مارکت رفته یا ظرفا را شسته؟ سنا had washed the dishes. پس ای past perfect tense هست که یک عمل است که تکمیل شده پیش از اینکه عمل دومی اتفاق بیفته. جایش میتونین تغییر بدین. Before she went to the market she had washed the dishes. پیش از آن که به مارکت بره او ظروف را شسته بود. یک مثال دیگه به این ساختار. I had studied English before I taught English. پیش از اینکه من انگلیسی درس بتم انگلیسی خوانده بودم. یعنی انگلیسی خواندن من اول اتفاق افتاده. بعد از او باز انگلیسی تدریس کردن اتفاق افتاده. در ساختار بعدی شما میتونین از when جمع past perfect tense استفاده کنین. جمع simple past tense. باز هم
عمل اول when هست. When they had washed the car, their father came. زمان که آنها موتر را شسته بودند پدرشان آمد. پس از اینکه آنها موتر را شستند پدرشان آمد. خب معنی when در اینجا after هست. پس از اینکه آنها موتر را شستند پدرشان آمد. با این معنی که اول موتر را شستند باز پدرشان آمد. Their father came when they had washed the car. پدر آنها آمد پس از اینکه آنها موتر شستند. به عبارت دیگه یعنی اول آنها موتر خوب شستند، تمام شد، عمل تکمیل شد، سپس پدرشان آمد. شما میتونین past perfect tense با by the time هم استفاده کنین. By the time means before، قبل از. I had completed my report by the time my boss arrived. پیش از اینکه رئیسم رسید من گزارش‌های خود را تکمیل کرده بودم. به این معنی که گزارش‌های من تکمیل شده بود بعد از او رئیس من رسید. جایش هم میتونین تغییر بتین. By the time my boss arrived, I had completed my report. پیش از اینکه رئیس من رسید من گزارشات خود را تکمیل کرده بودم. پس این استفاده زمان گذشته کامل بود. امیدوار هستم که یاد گرفته باشین. زمان گذشته کامل جاری هست. Past perfect continuous tense. How to write it. چگونه نوشته کنیم یا بسازیم جملاتی زمان را. دوستا had که یک auxiliary verb هست، فعل کمکی، جمع been و verb ing زمان گذشته کامل جاری تشکیل میده. دوستان متوجه باشند که been هم یک فعل کمکی است و اکثرا با فعل های ing دار یا جاری استفاده میشه. پس ساختار مثبتش subject plus had plus been plus verb ing plus complement هست. به طور مثال she had been cleaning. She had been cleaning. مدت بود پاککاری میکرد. had plus subject plus been plus verb ing plus complement. در ساختار پرسشی شما had را در اول جمله میارین. Had she been cleaning؟ آیا مدت او داشت پاککاری میکرد؟ She had not been cleaning. بعد از had شما not را استفاده میکنین در شکل منفی. She had not been cleaning. حالا روی been کم بیشتر صحبت میکنیم که چه هست. Been is a be verb which functions as a helping verb in the formation of perfect continuous tenses. been یک کلمه هست، در واقع فعل بودن هست. کارکردش فعل کمکی است که در تشکیل زمانهای کامل جاری چه حال کامل باشد چه گذشته کامل جاری باشه استفاده میشه. been is followed by a verb ing form. فعل been با یک فعل ing دار استفاده میشه. مثلا been cooking. I've been cooking. She has been studying. در زمان حال کامل جاری. در زمان گذشته کامل جاری she had been cooking. I had been studying. چگونه had را تلفظ بکنیم؟ دوستا had اختصار میشه به apostrophe d و تلفظش به شکل id هست. id. I'd been studying. We'd been studying. We'd been looking for you. You'd. They'd. id. پس تلفظش هم متوجه باشین. I'd been studying. We'd been looking for you. They'd been cooking all day. خب چگونه ای زمان را استفاده کنیم؟ How to use it. Past perfect continuous tense emphasizes the duration of an action which was in progress before another action or time in the past. زمان گذشته کامل جاری استفاده میشه که بالای جریان یک عمل تاکید بکنه. جریان یک عمل که در گذشته پیش از یک عمل دیگه وجود داشته. به این معنی که دو تا عمل داریم. پیش از اینکه یک عمل اتفاق بیفته عمل past perfect continuous tense جریان داشته. It means that past perfect continuous tense shows two actions that took place in the past but one before another. خب این بحث به این معنی که زمان گذشته کامل جاری دو تا عمل را بیان میکنه
که یکیش قبل از دیگرش اتفاق افتاده. و عمل اولی را متوجه باشین که همیشه past perfect continuous هست. So in this case, the first action is indicated by past perfect continuous tense. And the second action is indicated by simple past tense. عمل اولی past perfect continuous tense هست که جریان را نشان میده. عمل دومی simple past هست. زمان گذشته ساده که قبلا ما ایره خواندیم و میتونین در کانال ویدیوی کاملش تماشا کنید. یک نکته را که باید بفهمین ایست که در این زمان از کلمات مثل since و for استفاده میشه. since نقطه آغاز یک عمل بیان میکنه و for جریان یا مدت انجام یک عمل را بیان میکنه. مثلا اگر ما بگوییم از 2014 به این طرف میگم since 2014. از 2014 تا حال 10 سال میشه. پس مدت یا جریان for 10 years برای 10 سال. و همچنان از فعل هایی که جریان را بیان بکنه استفاده میکنه. فعل هایی که جریان را بیان میکنن در واقع ing میگیرن. پس بیاین ساختارایش به بررسی بگیریم. Past perfect continuous tense plus when, before, by the time plus simple past tense. خب به خاطر که دو تا عمل را ما ارتباط بدیم باید از کنجنکشن ها یا حروف ربط استفاده کنیم. When, before, by the time. هر سه از اینا قبل از معنا میده. قبل از. و طور مثال The police had been looking for the criminals before they finally caught them. پلیسا داشتن دنبال مجرمین میگشتند پیش از آن که بالاخره آنها را دستگیر کردند. خب ببینید یک عمل است که آنها در جستجوی جنایتکاران بودند. عمل دومی است که بالاخره آنها را دستگیر کردند. پس کدام عمل ابتدا اتفاق افتاده بود؟ خب واضح هست جستجو. The police had been looking for the criminals before they finally caught them. پلیس ها در جستجوی جنایتکاران بودند قبل از اینکه بالاخره آنها را دستگیر کردند. شما میتونید دوستان این ساختار را جاهای تنس ها را تغییر بدین. میتونین when, before, by the time را در اول جمله بیارین plus simple past tense که این جزء جمله را به نام clause میگن dependent clause جزء وابسته و بعدش past perfect continuous tense را استفاده بکنین که جزء مستقل هست independent clause. Before the police finally caught the criminals, they had been looking for them. قبل از آن که پلیس بالاخره مجرمین را دستگیر کرد آنها مدت در جستجوی آنها بودند. خب این دوتا مثال را متوجه باشین. She came to our house at 7 p.m. آنها به خانه ما آمدند ساعت 7 شام. I came from office at 8 p.m. ما خانه آمدم ساعت 8 شب. خب با این معنی که آنها 1 ساعت وقتتر رسیده بودند و منتظر ما بودند چون ما 8 رسیدیم. میتونه بگوییم She had been waiting at my house since 7 p.m. by the time I came from office. او در خانه ما از ساعت 7 بجه شام داشت انتظار میکشید پیش از آن که من از دفترم آمدم. یا جایش میتونید تغییر بدید by the time I came from office she had been waiting at my house since 7 p.m. پیش از آن که من از دفترم آمدم او در حال انتظار کشیدن بوده در خانه من از ساعت 7 بجه. This tense gives explanations for those actions which were in progress very recent to another action or time in the past. یک کارکرد دیگه تنسی است که توضیحات میده در مورد یک عمل که اخیراً در زمان گذشته جریان داشته و یا هم اتفاق افتاده. به طور مثال Your eyes were red. چشمای تو سرخ شده بود، سرخ بود. I think you had been crying. فکر میکنم که تو گریان میکرده بودی. Ali was breathless. علی نفسش سوخته بود. I think he had been running fast. فکر میکنم که او تیز در حال دوش بوده. Simple future tense هست. اولین زمان آینده هست. دوستان عزیز این زمان به 3 شکل میتونه بیان شود یا ساختارهایش تشکیل شود با استفاده از will plus verb 1 shall plus verb 1 و عبارت فعلی be going to plus verb 1.
در این ویدیو هر کدام از اینا را جداگانه و بررسی میگیریم. اما قبل از اگر تازه به کانال آمدین حتما کانال را سابسکرایب بکنین، این ویدیو را هم لایک کنین و اگر درس‌های قبلی تنس ها را ندیدین در کانال موجود هست به همین نام آموزش زمان های انگلیسی، پس حتما اونا را تماشا کنین. بیاین شروع بکنیم. How to write it، چگونه نوشته کنیم این زمان را؟ خیلی ساده. Well جمع verb one بیانگر آینده هست. ساختارش در شکل مثبت subject plus well plus verb one plus complement. She will cook dinner tonight. She will cook dinner tonight. She subject هست. Well فعل auxiliary هست که بیانگر آینده هست و cook فعل اصلی هست که عمل اصلی را بیان میکنه. Dinner tonight هم complement گفته میشه. متوجه باشین دوستای عزیز که برای تمام سابجکت ها ما well را استفاده میکنیم، چه مفرد چه جمع. He, she, it, we, you, they, I, well. در شکل پرسشی well در اول جمله میه well plus subject plus verb one plus complement. Will she cook dinner tonight؟ آیا او امشب خواهد غذای شب را پزید یا پخت؟ در شکل منفی پس از will not استفاده میشه و در شکل اختصاری won't میشه. یعنی شما چی بگوین will not، چی بگوین won't، هر دویش درست است. She will not cook dinner tonight. She won't cook dinner tonight. او امشب نخواهد غذای شب را پخت. قسمت که در ابتدای ویدیو یادآور شده ما این زمان را با استفاده از will, shall و be going to تشکیل میدیم. پس بین هر کدام از اینا را جداگانه بخوانیم. Using well plus verb one، استفاده well جمع verb one، کاربردهای well را میخوانیم که well چه معانی داره و چه کاربردهایی داره. Well is a modal auxiliary verb which is more formal than be going to and more common than shall to talk about future, especially in American English with all subjects. Well یک فعل کمکی است که در واقع از be going to که در رسمی تر هست و از shall کرده هم رایج تر است. یعنی well زیاد کاربرد داره و این استفاده میشه که در مورد آینده صحبت بکنه. مخصوصا در انگلیسی آمریکایی ایره با تمام سابجکت ها استفاده میکنیم. Ali will come tomorrow. علی فردا خواهد آمد. پس در اینجا معنی will خواهد هست چون آینده را بیان میکنه. استفاده دوم well shows a weak plan which is not based on evidence. well یک پلان که ضعیف است، زیاد قوی نیست را بیان میکنه. یک پلان که بر اساس یک شواهد و مدارک نیست. به طور مثال بلال will come tomorrow. بلال فردا خواهد آمد. خب یک پلان ضعیف است، هیچ شواهد وجود نداره که فردا خواهد آمد، ولی احتمال را داره که در واقع فردا بیاید. مثال دیگه it will snow tomorrow. فردا خواهد برف بارید. این هم یک در واقع عمل است که شواهد وجود نداره برش و امکان داره که اتفاق بیفته. Well shows a willingness for doing something in the present. Well میتونه معنی حال را بده دوستای عزیز و معنیش میشه رضایت بر انجام دادن یک کار. به طور مثال خب من راضی نیستم که شما را درس بدم ولی اما بعداً قناعت میکنم و میگم Okay, I will teach you English. خب است من تو را انگلیسی درس میتم. این دیگه رضایت را نشان میده. یا مثال دیگه I'll go open the door. من میرم در را باز میکنم. این هم رضایت را نشان میده در زمان حال. استفاده بعدی well shows a promise and determination. well استفاده میشه که یک وعده یا عزم را بیان بکنه با کسی که وعده میتین. به طور مثال I will meet you tomorrow at 7 p.m. یعنی من فردا تو را ساعت 7 بعد از ظهر حتما ملاقات میکنم. اینجا دیگه well معنی promise هست، یعنی وعده است، قول است. در شکل منفی هم شما میتونید به کسی وعده بدین. I won't tell anyone. یعنی به هیچ کسی نخواهد گفتم، نمیگم، یعنی وعده است. Well shows a possibility. Well استفاده میشه که احتمال را بیان بکنه. احتمال که زیاد قوی نیست. Tomorrow will be sunny. فردا خواهد آفتابی بود. یک احتمال هست.
Using shall plus verb 1. استفاده shall جمع verb 1. Shall is mainly used in formal British English, but in American English it is used with I and we to talk about future. دوستان عزیز shall اکثرا در انگلیسی بریتانیایی استفاده میشه و در انگلیسی آمریکایی هم میتونه استفاده شود که در مورد آینده صحبت بکنه. مخصوصا با 2 subject. shall را میتونین با I و we استفاده کنین. به طور مثال We shall have a quiz on Saturday. We shall have a quiz on Saturday. ما خواهد یک امتحان داشتیم بر روز شنبه. استفاده بعدی shall. Shall is used for promises and determinations as a heavier word than will. دوست عزیز shall هم استفاده میشه که یک وعده یا عزم را بیان بکنه، ولی این کلمه از will کرده قوی تر هست، سنگین تر هست. یعنی کسی که وعده میده سر وعدهش حتما استاد میشه. I shall return your money tomorrow. یعنی قول میتونم که فردا پولت برات برمیگردانم. I shall return your money tomorrow. استفاده بعدی shall در سؤال ضمیمه‌ای هست. Shall forms the tag question for the phrase let's. هرگاه یک جمله با let's شروع شود، سؤال ضمیمه‌ایش shall we هست. Let's play cricket, shall we? بیا که کرکت بازی بکنیم. آیا خواهیم کرد؟ Shall we? In questions, shall is used to make a suggestion for doing something. در حالت پرسشی shall استفاده میشه که پیشنهاد بده بر انجام یک کار. مثلا shall we have dinner outside tonight? میشه که امشب در بیرون غذای شب بخوریم. Shall I erase the board? میشه که تخته را پاک کنم. در واقع دیگه شما پیشنهاد میتین برای انجام دادن یک کار. و یکی از کاربردهای مهم shall است که در مورد قوانین و مقررات رسمی صحبت میکنه. Shall is used to talk about formal rules and regulations. All the students shall wear uniform in school. تمام شاگردا مکلف هستند که یونیفرم یا در واقع لباس که در مکتب رسمی است یونیفرم بپوشن. اینجا shall دیگه مکلفیت را بیان میکنه که باید از قوانین و مقررات پیروی بکنن. استفاده be going to. Using be going to plus verb 1. ابتدا be going to یک عبارت فعلی است، یعنی بیشتر از یک کلمه است. will عبارت نیست، shall عبارت نیست. چرا؟ چون اونا یک کلمه است، اونا verb هست. اما در اینجا چون ما be going to داریم، پس یک verb phrase شد، عبارت فعلی شد. It's stronger than will and shall and talks about future. It's informally written and articulated as gonna. دوست عزیز be going to قوی تر از will و shall هست، یعنی ای استفاده میشه که یک عمل که 100% در آینده قرار است اتفاق بیفته رو بیان کنه و در شکل غیر رسمی به شکل gonna تلفظ میشه و نوشته میشه. I'm going to go من قرار است که برام. در انگلیسی گفتاری رو میگیم I'm gonna go we're gonna go ما قرار است بریم. متوجه باشین که در انگلیسی اکادمیک یا علمی از این استفاده نکنین. Be going to is used to show prior plans or strong actions based on an evidence. Be going to استفاده میشه که عملها و پلانهای قوی را بیان بکنه. خب از کجا میفهمیم که اینا قوی است؟ چون شواهد وجود داره، پس بر اساس شواهد است. Ronaldo has scored the most goals. رونالدو بیشترین گل را به ثمر رسانده. خب این یک مدرک هست، شواهد هست. He's going to get the best player award this year. او قرار است که امسال جایزه بهترین بازیکن را بگیره. خب ما از کجا فهمیدیم که او این جایزه را میگیره؟ بساس این مدرک که گفتیم، evidence که پیش کردیم. Ronaldo has scored the most goals. Be going to is also used to show those actions which are out of human control. Be going to او عملهایی را هم نشان میده که خارج از کنترل انسان هاست. Ali is going to die. علی میمیره یا خواهد مرد. چرا؟ چون احتمالش زیاد هست و در دست ما هم نیست. It's going to rain. قرار است که باران بباره. باران باریدن خارج از
کنترل ما هست. Be going to is also used to show someone's prediction which is likely to take place. Be going to استفاده میشه که پیش بینی یک کس را هم بیان بکنه که احتمالاً اتفاق مفته در آینده. You're lazy. تو تنبل هستی. You're going to fail the test. در امتحان حتما ناکام میشی. یک پیش بینی هست. You're going to fail the test. و استفاده آخر be going to, it's used to talk about those actions which will take place in very near future. استفاده میشه که در مورد او عمل‌های صحبت بکنه که در آینده نزدیک اتفاق میفتن. We're going to explain future continuous tense in the next video. قرار است که ما آینده جاری را، زمان آینده جاری در ویدیوی بعدی بحث بکنیم. حالا پس از این ویدیو دیگه ما زمان آینده جاری را میخوانیم. پس آینده نزدیک هست. یک نکته تلفظی در مورد will و be going to. Pronunciation of will and going to. Will is contracted as apostrophe double L and pronounced like ul. Will به شکل apostrophe و دوتا L اختصار میشه و تلفظش هم ul هست. I'll, we'll, you'll and they'll. I'll call you. پس I will میشه I'll. Going to is reduced as gonna. Going to به شکل gonna صدایش کاهش پیدا میکنه و اختصار میشه. متوجه باشین که to be verb که is am are است حتما باید بگوین چون او جزء ای اختصار نیست. I'm gonna call you درست است اما نگوین که I gonna call you اشتباه است چون باید to be verb بگویم. I'm gonna call you. He's gonna get the job. He is going to get the job میشه he's gonna get the job. و اما این زمان آینده ساده چگونه استفاده میشه؟ باز هم یک مرور می داشته باشم. Simple future tense expresses an action which will happen at a particular time in the future. زمان آینده ساده یک عمل را بیان میکنه که خواهد در یک موقع مشخص در یک زمان مشخص در آینده اتفاق افتاد. I'll see you there at noon. من تو را خواهد ساعت 12 یا ظهر ملاقات کردم. نون یعنی ظهر ساعت 12 یک وقت مشخص هست. They'll pay us on Monday. آنها خواهد بر ما پول را پرداختن بر روز دوشنبه. وقت شام یا موقعش هم مشخص است. با استفاده از will ای را ما بیان کردیم. We're going to take a trip to Paris this summer. این تابستان قرار است که ما یک سفر داشته باشیم به پاریس. یعنی اینمی عمل سفر در یک موقع مشخص خواهد اتفاق افتاد در آینده و موقع مشخص شام این تابستان هست. زمان آینده جاری. دوستا این زمان را با استفاده از will جمع be و شکل ing فعل می سازیم. 3 ساختار داریم: حالت مثبت، پرسشی و منفی. In the positive form, we need a subject plus verb, which is an auxiliary verb, plus be, plus verb ing and a complement. شما فاعل ضرورت دارین، پس از will که آینده را بیان میکنه، جمع be و verb ing. برای تکمیل کردن این جمله یک complement. She will be watching TV tonight. او خواهد مشغول دیدن تلویزیون بود امشب. پس جریان عمل بیان میکنه که اینمی عمل در آینده خواهد جریان داشت. برای پرسشی کردن ای ساختار will را در اول جمله قرار میدیم. Will she be watching TV tonight? آیا او خواهد امشب مشغول دیدن تلویزیون بود؟ و در حالت منفی she will not be watching TV tonight. پس از will کلمه not را استفاده میکنیم. دوستا در گفتار will not میشه won't. She won't be watching TV tonight. پس این ساختار زمان آینده جاری هست. یک نکته تلفظی در مورد will و will not. Will is contracted as apostrophe double L and pronounced like L with a schwa sound at the beginning.
I'll, we'll, you'll, they'll. پس I will, we will, you will, they will اختصار میشن. Will not is contracted as won't. Will not هم اختصار میشه به شکل won't. I won't, you won't, we won't, they won't. این نکته تلفظی را متوجه باشین. حالا ما امروز صحبت میکنیم که این زمان چه وقت استفاده میشه. The future continuous tense is used to express an action which will be in progress at a particular time in the future. زمان آینده جاری استفاده میشه که یک عمل را بیان بکنه که خواهد در یک موقع مشخص در حال جریان بود. به این معنی که این زمان روی جریان عمل تاکید میکنه. به طور مثال We will be studying tomorrow. We will be studying tomorrow. فردا ما خواهد مشغول درس خواندن بودیم. I will be watching a movie tonight. ما خواهد مشغول تماشای یک فیلم بودم امشب. یعنی اینمی عمل تماشا کردن فیلم امشب خواهد جریان داشت. موقعش هم مشخص است tonight. اگر این دوتا جمله را بخوایم به شکل منفی تبدیل بکنیم. We will not be studying tomorrow. شکل کوتاهش We won't be studying tomorrow. I will not be watching a movie tonight. I won't be watching a movie tonight. اگر پرسشی بسازیم فقط will را در اول جمله قرار بدین. The future continuous tense is used to show an action which is already planned or decided to take place in the future. زمان آینده جاری همچنان استفاده میشه که یک عمل را بیان بکنه که از قبل پلان شده و یا در موردش تصمیم گرفته شده که اتفاق بیفته در آینده. در واقع یک اسکیجول را بیان میکنه چون شما پلان کردین. I will be working in Kabul next week. هفته آینده قرار است که من در کابل کار بکنم. مشغول کار کردن باشم. I will be working in Kabul next week. My brother will be living in London the coming year. برادرم قرار است که در سال پیشرو در لندن زندگی کنه. یعنی اینمی عمل زندگی کردن از قبل پلان شده، برادرم تصمیم گرفته و در آینده خواهد اتفاق افتاد. موقعش هم مشخص است. Coming year و همچنان next year. اگر این جملات را به شکل منفی تبدیل بکنیم. I will not be working in Kabul next week. My brother will not be living in London the coming year. پس تعریفم برعکس میشه. یعنی استفاده میشه که یک عمل را بیان بکنه که پلان نشده و در آینده نخواهد اتفاق افتاد. اگر ساختار منفی استفاده کنیم. و آخرین استفاده ای زمان future continuous tense is used to express an action or event which will be in progress as a result of a previous decision. زمان آینده جاری استفاده میشه که یک عمل و یا یک رویداد را بیان بکنه که در جریان خواهد بود به دلیل یک تصمیم گذشته و یا به دلیل یک پلانی که شما قبلا تنظیم کردین. مثلا We will be taking the quiz next week. We will be taking the quiz next week. ما خواهد امتحان را هفته آینده اخذ کردیم. یعنی می عمل خواهد جریان داشت هفته آینده. و این تصمیم از قبل گرفته شده. England will be playing against India on Sunday. انگلند خواهد در مقابل اندیا بازی کرد. هندوستان در مقابل هندوستان بازی کرد به روز یکشنبه. این ارنجمنت هست که از قبل یعنی انجام شده، تنظیم شده. در واقع تعریف قبلی با این خیلی مشابه هست ولی با ادبیات متفاوت‌تر بیان شده. اگر بخوایم کوتاه این زمان را با زمان آینده ساده مقایسه بکنم، زمان آینده ساده استفاده میشه که فقط انجام عمل را بیان بکنه که در آینده در یک موقع مشخص یک عمل خواهد اتفاق افتاد. اما زمان آینده جاری استفاده میشه که روی جریان عمل تاکید بکنه که یک عمل در یک موقع مشخص در آینده خواهد در حال جریان بود. Future perfect tense زمان آینده کامل.
How to write it. چگونه زمان نوشته کنیم بسازیم. دوستان عزیز ما از will که بیانگر آینده هست استفاده میکنیم. جمع فعل have که یک فعل کمکی هست کدام معنی نداره فقط استفاده میشه که زمان حال کامل بسازه زمان آینده کامل بسازه و همچنان verb 3 یا شکل سیوم فعل که در واقع شما باید لست افعال هم یاد داشته باشین که شکل سیوم فعل چه هست. قبلا در اولین درس ریزی بحث کردیم و همچنان روی زمانهای پرفکت که صحبت کردیم حالت سیوم فعل براتون تشریح کردم. ساختار پازیتیو یا مثبت جمله در ابتدا ما فاعل داریم subject plus verb plus have verb 3 plus complement. He will have passed the test by Monday. He will have passed the test by Monday. او خواهد امتحان را تمام کرده بود قبل از دوشنبه. این زمان یعنی چی؟ یعنی یک عمل قرار است که پیش از یک موقع در آینده تکمیل شود. پس روی تکمیل شدن عمل ما صحبت میکنیم در آینده. پس یعنی گذراندن. دوست عزیز گذراندن. او خواهد امتحان را سپری کرد تا قبل از روز دوشنبه. در شکل پرسشی will در اول جمله قرار میگیره. Will he have passed the test by Monday? آیا او خواهد امتحان را سپری کرده بود تا قبل از روز دوشنبه؟ He will not have passed the test by Monday. شکل منفی جمله است یعنی او نخواهد امتحان را گذراند تا قبل از روز دوشنبه. چگونه ای زمان استفاده بکنیم؟ How to use it. Future perfect tense expresses an action which will or will not be completed before the happening of another action or time in the future. زمان آینده کامل استفاده میشه که یک عمل بیان بکنه که خواهد و یا هم نخواهد تکمیل شد قبل از اینکه یک عمل دیگه اتفاق بیفته و یا هم قبل از یک موقع در آینده. So it means that the future perfect tense shows or talks about two actions that will take place in the future but one before another. دو تا عمل را بیان میکنه که یکیش قبل از دیگهش خواهد تکمیل شده بود در آینده. In this case, the first or earlier action is shown by the future perfect tense and the second or later action is shown by the simple present tense. پس در این صورت اولین عمل توسط زمان آینده کامل نشان داده میشه یا بیان میشه و دومین عمل توسط زمان حال ساده. دوستا اگر زمان حال ساده را نخواندین نمیفهمین پس ویدیوش در پلیلیست گرامر وجود داره حتما این زمان تماشا بکنین. FPT یعنی Future Perfect Tense. SPT یعنی Simple Present Tense. شما اول Future Perfect Tense دارین بعدش باز Simple Present Tense دارین. به خاطر که دو تا سنتنس را با هم ارتباط بتیم استفاده باید بکنیم از when, before, by the time, the next time. میتونیم جاهایشون رو تبدیل بکنیم. بگیم when, before, by the time, the next time plus simple present tense باز یک کامن نیاز هست plus future perfect tense. بیاین که روی مثال بحث بکنیم. I will have dressed up by the time you reach home. من خواهد لباسای خود پوشیده بودم پیش از اینکه تو به خانه برسی. یعنی پیش از اینکه رسیدن تو اتفاق بیفته یک عمل خواهد تکمیل شد و او چی است؟ لباس پوشیدن. I will have dressed up by the time یعنی قبل است. by the time you reach home. جایش هم میتونین تغییر بتین. by the time you reach home I will have dressed up. قبل از آن که به خانه برسی من خواهد لباسای خود پوشیده بودم. یعنی عمل لباس پوشیدن خواهد تکمیل شده بود. مثال بعدی. I won't have written all the reports before the boss arrives. من نخواهد تمام گزارشات را نوشته کرده بودم قبل از آن که رئیس برسه. یعنی پیش از اینکه عمل رسیدن اتفاق بیفته اینی عمل نخواهد اتفاق افتاد. در تعریف براتون گفتم که یک عمل یا تکمیل میشه و یا تکمیل نمیشه پیش از یک عمل دیگر. I won't have written all the reports before the boss arrives. جایش هم میتونین تغییر بتین. Before the boss arrives, I won't have written all the reports.
Because of lack of time. به خاطر کمبود وقت، یعنی دیگه من نخواهد تانستم که کلی گزارشات تکمیل بکنم، نوشته کنم قبل از رسیدن رئیس. شما میتونید که زمان آینده کامل را با by, in, plus at time استفاده کنید. at time منظورش یعنی یک وقت. وقت میتونه ساعت باشه، روز باشه یا هم یک رویداد. Diana will have reached home by Monday. دیانا خواهد خانه رسیده بود قبل از دوشنبه، یعنی پیش از اینکه دوشنبه شوه اینی عمل رسیدن خواهد تکمیل شد. Ali will have reached home by the New Year's Eve. علی خواهد به خانه رسید قبل از شام سال نو. Eve در واقع evening هست، یعنی امو شام سال نو. احمد will have painted the rooms by 4 p.m. تا قبل از ساعت 4 احمد تمام اتاقها را خواهد رنگ کرده بود. In 5 years I will have finished studying medicine. در ظرف 5 سال، یعنی در ظرف 5 سال آینده I will have finished studying medicine، من خواهد خواندن طب را تکمیل کرده بودم. یعنی پیش از اینکه در واقع 5 سال پوره شوه خواندن طبم تکمیل میشه. زمان آینده کامل جاری نامش خیلی طولانی است ولی استفادهش ساده هست. به خاطر ساختن این زمان از will استفاده میکنیم چون آینده را بیان بکنیم. سپس have که یک فعل کمکی هست، کدام معنی نداره، فقط استفاده میشه که زمان پرفکت بسازه. been را استفاده میکنیم چون زمان جاری هست و verb ing حالت ing فعل. در شکل مثبت در آغازش subject دارین، subject plus will plus have plus been plus verb ing plus complement. Next year I will have been working here for 4 years. سال آینده از کار کردنم در اینجا خواهد 4 سال شد. یعنی من امی عملم که کار کردن از خواهد جریان داشت تا سال آینده. Next year will I have been working here for 4 years. تا سال آینده آیا از کار کردن من اینجا خواهد 4 سال شد. for استفاده میشه که مدت عمل را بیان بکنه که چه مدت جریان خواهد داشت. Next year I will not have been working here for 4 years. سال آینده از کار کردنم در اینجا 4 سال نخواهد شد. دوستا ترجمه جملاتی تنس یک کمه که تریکی هست، چالش برانگیز است چون بعض زمانهای انگلیسی در فارسی وجود ندارن. Future perfect continuous tense refers to events or actions that are currently unfinished but will be finished at some future time. It is most often used with a time expression. دوست عزیز، زمان آینده کامل جاری استفاده میشه که در مورد رویدادها و یا عملهای بحث بکنه که فعلا ناتکمیل هست، هنوز تکمیل نشده اما خواهد تکمیل شد در یک موقع در آینده. به همین خاطر باید اینا رو اکثرا با اصطلاحات زمانی استفاده بکنیم. بیایم روی مثال ها صحبت بکنیم. I will have been waiting here for 3 hours by 6 o'clock. یعنی پیش از اینکه ساعت 6 بشه من اینجا خواهد 3 ساعت شد که منتظر باشم. یعنی از انتظار کشیدن من اینجا خواهد 3 ساعت شد تا قبل از 6 بجه. By 2025 I will have been living in London for 16 years. تا پیش از سال 2025 از زندگی کردنم در لندن 16 سال خواهد شد. یعنی هنوز 16 سال تکمیل نشده. تا پیش از سال 2025 16 سال خواهد شد. When I finish this course I will have been learning English for 20 years. هرگاه این کورس این دوره را تمام بکنم از یاد گرفتن انگلیسیم 20 سال خواهد شد. یعنی هنوز 20 سال نشده، 20 سال خواهد شد هنگامی که کورس یا این دوره تکمیل شود. Next year I will have been working here for 4 years. سال آینده از کار کردنم در اینجا 4 سال خواهد شد. یعنی هنوز 4 سال نشده، در آینده خواهد شد. When I come at 6 will you have been practicing long? یک سوال است. میگه وقتی که من از ساعت 6 بیایم آیا تمرین تو خواهد طولانی بود؟ خب دوست عزیز، ای بود زمان آینده کامل جاری. این زمان فقط یک کاربرد داره
که خیلی رایج هست. امیدوار هستم که یاد گرفته باشین. شما میتونین مجموعه 12 زمان انگلیسی را در پلیلیست گرامر تماشا بکنین و بزودی روی 5 زمان که خیلی کاربردی هست و زیاد استفاده میشه در انگلیسی خواهد صحبت کردم. از میانی 12 زمان ای که در زندگی روزمره کدام هایش زیاد کاربرد داره در یکی از ویدیوهای بعدی من براتون تشریحات کردم. تا درس بعدی، خدا نگهدار.